خب شروع کنیم. بفرمایید. آقا چطوری؟ قرار شد نگیم قرار شد چطوری شروع نکنیم. آره قرار شد با این شروع کنیم که پریروزا که صبح نشسته بودیم بعد دوچرخه سواری داشتیم در مورد روتین صحبت می‌کردیم. آره راست میگی. و فکر می‌کنم که یکی از مسئولیت‌های خطیر ما در این صحبت امروز اینه که دو نفر آدم OCD چجوری روی یه دونه موضوع یه ذره تمرکز کنن ادامه بدن. وقت میرسه من یه پروژه داشتم، یعنی هنوزم دارم، هنوزم تو ذهنم هست، اسمش روتینه. اسم پروژه من روتینه و من داشتی بهم میگفتی اسم روتین رو همه جا من گرفتم، یعنی مثلا چون میدونم این پروژه رو میخوام انجام بدم، نمیدونم چی شد به جایی که اون انجام بدم پادکست زدیم، ولی فکر کنم توی ادامه کار اونم انجامش میدم. و اونم اینطوریه که ببین نوع آموزشی که من توی این دوره زمانه داشتم از ابزرو کردن و نگاه کردن بوده. یعنی به جایی که کتاب بگیری دستت بخونی، من مثلا صحبت‌های آدم‌های موفق دنیا رو نگاه کردم. یوتیوب واقعا مغز آدم میتره که من دیروز داشتم ایزاک آسیموف رو نگاه می‌کردم، مثلا نمی‌دونستم وجود داره میتونی بری الان مسابقه همچین شخصی رو نگاه کنی. و اینا یوتیوب آرکایوش خیلی جالبه. آره و من با نگاه کردن خیلی بهتر یاد گرفتم تا اینکه یکی بیاد به من نشون بده. من با نگاه کردن یکی که پیانو میزنه خیلی احساس میکنم بهتر یاد میگیرم تا اینکه یکی بخواد بیام مثلا بهم یاد بده. و یه اتفاق دیگه هم که افتاد این بود که مکالمه جذابتر از زمانیه که یه نفر مستقیم به تو میگه. یعنی وقتی مثلا من میتونم صحبت‌های دو تا آدم موفق رو مثلا نگاه کنم، مثلا بیل گیتس و استیو جابز وقتی تو کنفرانس دی3 با هم صحبت می‌کردن، از 100 تا کتاب بهتره تا اینکه بخوای بشینی نظرهای شخصی یه نفر رو بخوای گوش کنی یا یه نفر بگه نظراتون چطوره. بنابراین یه پروژه‌ای که تو ذهنم بود این بود که چطوری میشه روتینای همدیگه رو ما براوز کنیم. یعنی مثلا من بتونم ببینم که تو روتین مورنینگ روتینت چیه، ببینم مثلا اسلیپینگ روتینت چیه، بدونم مثلا نوع غذا خوردنت چیه. و نزدمش به خاطر اینکه منتظرم با ترایب بزنمش دیگه، چون میدونم که یه سوشیال نتورکیه که الان مثلا یه سری سایت ها هستن که تو مثلا میتونی بری، مثلا kit.co بود که با هم نگاش کردیم. ما از روش برای پروژه تبلیغ تلویزیونیمون که داریم یه کیت میفرستیم خونه آدما که اونا ستاپ کنن، ما باشون اینترویو کنیم. از بذارن تو کیت. نه، ما از کیت رفتیم پیدا کردیم 3 تا رو، چون آلردی یه نفر مثلا پادکستر یا نمیدونم اینترویو این ژورنالیستا مثلا ژورنالیستا اونجا اونم کیت گذاشتن که این دوربین، این میکروفون، این سپایه بفرست بره. و من واقعا به این نتیجه هم رسیدم که برای اینکه به قول تو ما کسایی که ایده‌ای داریم بخوایم به کارامون برسیم، بهترین وسیله و بهترین روش داشتن روتین دیگه. یعنی اگه روتین نداشته باشیم واقعا حالمون بده. من هنوزم ندارم واسه همین دوست داشتم با تو صحبت بکنم. منم تو روتین داری، روتین درست درمون داری؟ من الان میتونم خیلی با اعتماد به نفس بگم دارم و این پروژه مثلا 3 ساله بوده تقریبا. اتفاقا دارم یه پست فیسبوک دارم تقریبا 3 سال پیش که نوشتم جا که اهالی کی روتین صبحش مثلا روتینای صبحتون رو به من بگین یا روتینای روزمره‌تون رو به من بگین. و بعدش من 2 سال بعد رفتم اونجا نوشتم روتین خودمم تو اون کامنت ها. بلکه 2 سال طول کشید. و یه چیزی که من در واقع یاد گرفتم از این قضیه روتین، یکی همون قضیه هابیت استکینگه که تو نمیتونی یهویی چندین عادت جدید رو شروع کنی انجام دادن. تو باید یه عادت رو انتخاب کنی. واسه من اتفاقا این بود که صبح که پا میشم یه لیوان آب بخورم. و تنها اهمیتش این بود که من وقتی میخواستم این کار رو بکنم باید یادم میومد که من اینجا پا شدم از خواب، باید یه کاری بکنم که من میخوام، کارهای اتوماتیک نکنم. خب بعد این هابیت استکینگ میشه این که خیلی خب من اینو که کرد یه هفته اگه من هر روز صبح پا شدم یادم بود که یه لیوان آب بخورم، بعد میتونم بگم بعدش هم یه کشش به خودم بدم، بعد نرمش میکنم میارم میدونم. و من اینو قشنگ تجربه کردم که چجوری این استک کردن شبیه این میشه که تو یه جایی به بعد این که دکمه پلی رو میزنی. الان روتین من تقریبا مثلا ممکن 2 ساعت باشه صبح، بستگی داره که چقدر وقت دارم. بعضی روزا ممکن من 3 ساعت و نیم 4 ساعت صبح به یه کارایی برسم قبل از اینکه کار واقعی شروع بشه. و همش از اونجا شروع میشه. دکمه پلی رو من میزنم صبح اول که پا میشم، یک لیوان آبو یادم میمونه که بخورم. مال من با تختمو جمع کردن شروع شد. میدونی make your bed the first thing یا همون قورباغه قورت بده از زمان قدیم بود. ولی کاملا باهات موافقم. یعنی مثلا یه مشکلی که تو بچگی من فکر کنم خیلی همین احساسا کردن با انتخاب روتین اینه که کسی که میخواد روتین انتخاب کنه برای خودش
از اینکه برنامه‌های فیکس شده بخواد داشته باشه میترسه. مثلا برای خود منم اینطوری بود. یعنی من اینجوریه که آقا من میخوام برنامه فردا باز باشه. اگه دوستم زنگ زد بریم لواسون چی؟ میدونی اگه مثلا یه اتفاق جذاب افتاد چی؟ و همیشه اینکه خب اسپانتینیتی خیلی یعنی اون اینجا فارسی رو خیلی پاس بده. من اعتمادا توی لطفاً هر کسی هر کلمه بهتری واسه هر چیزی ما میگیم داره بذاره تو کامنت و اینا. چون اون قسمت آزادی عمل خیلی مهمه، مخصوصا برای مثلا من و تو که توی نقشی هم هستیم که فکر میکنیم که اگه من و تو بخوایم کار از پیش انجام شده در روزمون انجام بدیم که هیچی هستن. نقشمون رو به عنوان مثلا سی او یا هر لیدرشپ پوزیشنی که داشته باشی نمیتونی انجام بدی. و کل قضیه اینه که این دوتا رو چجوری بذاری کنار هم. واسه من روتین من به من اجازه میده که 3-4 ساعت وقت آزاد در طول روز کاری داشته باشم که تو اون 3-4 ساعت یا کارا رو مثل کنبن استایل از مثلا آیس باکس هم برمی‌دارم شروع می‌کنم انجام دادن، یا من وقت دارم که به مسائل اون روز میتونه چی باشه. یه نفر تو کمپانی بهش برخورده سر یه چیزی ناراحت شده، اون همون روز باید فیکس کنی. زمان که میگذره این تبدیل میشه به موضوع. نمیدونم یه کار چه میدونم پیپر ورک قانونی یه چیزی اینجوری پیش میاد. و وقتی که آزادی عمل نداشته باشی تو هم میشی یه نفر که بند کاره، در حالی که برعکس باید کارو شکل بدی. و این در واقع قضیه روتینه. چون فکر میکنم این نکته که میگی که وقتی که جوان‌تر بودیم تو ذهنمون روتین یه چیز ترسناکی بود، واسه خودم هم بود از لحاظ مثلا کارهای خلاقانه کردن مثل طراحی، نقاشی، موسیقی. و من یاد گرفته بودم که یک موقعی در روز انرژی میاد و من حالشو دارم و اون لو استیت میاد و من باید برم اون تو دیگه. وقت اگه آزاد نباشم چی؟ نمیتونم خلق کنم. و خب بعد با تجربه اینو یاد میگیری که البته خب صحبت هم کردیم که وقتی میای تو دهه 30 متابولیسمت عوض میشه دیگه، زورت کم میشه، نمیتونی اونجوری با خرزوری نمیتونی کار کنی، باید با استراتژی کار کنی. و اتفاقا محدود شدن زمان و محدود شدن انرژی باعث میشه که تو یهویی شروع کنی اهمیت زمان برات میره بالا. خب اونجوری که حرومش میکردی نمیکنی دیگه. خودت هم داشتی توی یکی از اپیزودا میگفتی که با دوستای انتخاب شده تری وقت صرف میکنی، فعالیت هایی که مثلا اینستاگرام بجای که بریم ریستراوا. آخه هر دو طرف وقتی برنامه ریزی میکنن برنامه تو هم دیگه درست میشه، میدونی؟ یعنی با دوستایی که برنامه دارن میچرخی برنامه تو هم درست میشه دیگه. با دوستای بی برنامه میچرخی تو منتظری یهو بری یه جایی، میدونی؟ ولی یه چیزی که من تو همه اینا خیلی برام جایی که میرم که یاد بگیرم و درس بگیرم اینه که چجوری از بدن خودمون و از متابولیسم‌های مختلف، از چیزای ارگانیک ما چجوری میتونیم درس بگیریم. خب حالا تو قضیه روتین واسه من چیه این قضیه؟ مثلا من یه تمرینی بعض وقتا میکنم که دستاتو همینجوری باز فقط نگه می‌داری، وای میسی و دو تا اتفاق جالب میفته. یکی این که اول میفهمی که داری اصلا از یه سری عضلاتی استفاده میکنی که فکر میکنی مهمن. عضلات سرشون و اینا کاری خیلی به این ندارن، تو با یه سری عضلات بیشتر پشت داری دستتو بالا نگه می‌داری. بعد موقعی که به جایی میرسه که دیگه زد درد و ناراحتی شروع میشه، میبینی که آها اصلا چیزی که من فکر میکردم مهم نبود، اون یکی عضله ها مهم بود. اونا رو ول میکنی، میگی که آها خب من دوباره مثلا 2-3 دقیقه دیگه میتونم دستام بالا نگه دارم. بعد پشتت شروع میکنه تیر کشیدن، باز میفهمی که اصلا دلیل نداره که من پشتم اینجوری محکم وایسادم، این هدف منو کمک نمیکنه. و یه ذره شبیه یه مثالی از نحوه برخورد کردن با مسائل. وقتی یه مشکلی پیش میاد تو فکر میکنی که باید خودتو صفر کنی، در حالی که ممکنه اصلا لازم نباشه خودتو صفر کنی. مثل آیکیدو دیگه، بعد بزنی اینجوری ردش کنی. خب خیلی لازم نیست که مثلا اول بکوبیش نگرش داری، از مومنتوم مشکل اصلا میتونی استفاده کنی ردش کنی. و معادل این همین قضیه روتینه که در واقع چه چیزی میشه از همین قضیه مثلا آمادگی جسمی یاد گرفت به آمادگی فکری و در واقع تیز نگه داشتن ذهن. همون جوری که من اگه بخوام همین تمرین دست بالا نگه داشتن رو مثلا من الان 10 دقیقه میتونم کار بکنم، خب بعد چندین ماه تمرین، اگه من بخوام این قابلیت رو حفظ بکنم که 10 دقیقه دستم بالا نگه دارم، من تقریبا حداقل یه روز در میون 2 روز در میون باید 10 دقیقه صرف این کار بکنم. تنها راهی که انقدر من این چیز رو نگه میدارم، این لول در واقع آمادگی بدنی میتونم نگه دارم، اینه که تکرارش کنم. خب حالا یهویی وارد یه چیز جالب میشه. اگه من تصمیم گرفتم 1 ساعت بکنم اینو و حفظش بکنم،
من 300 و خورده ای ساعت سالمو تصمیم گرفتم که مال این کاره. خب و اون وقت یهو میبینه که اوکی هر کاری که من میخوام در یک لول خاصی بتونم توش نقش ایفا کنم، چه مدیریت، چه خلاق کردن، قضیه اینه که باید مینتینش بکنی، همیشه نگه داشتنش میشه تبدیل به یکی از کارات. خب ببین این حرفا رو که میزنی من احساسم اینه که تو هم کتاب اتمیک هابیتس خوندی. نه نخوندی؟ چون توی کتاب اتمیک هابیتس هم همینطوریه، ولی کلا اصلا من همچنان خیلی علاقه‌مندم راجع به این که اصلا چی شد یهو روتینه اینقدر مهم شد، یعنی داستانه اینقدر مهمی شد، چرا تو برای خودت؟ آره و فکر می‌کنم برای خیلیای دیگه. یعنی تو وقتی راجع خب یه مقدارش هم قضیه کرونا است، یعنی وقتی که اون روتینای بیرونی یهویی برداشته میشه تو در واقع اولا که میفهمی که خب یه موقع‌هایی که زمانت صرف کارهای خاصی میشده به خاطر چه میدونم رفت آمد بوده، نمیدونم ساعت دفتر رفتن نرفتن بوده، اینو که برمی‌داری اتفاقا نقش روتین خود چندین برابر مهم میشه، چون اون چیزایی که مغزت رو رگولیت میکنه و بهش زمان میده که توش یه کارایی بکنه یهویی هضم میشه. ولی اون تو روتین تو بیشتر فکر کنم منظور راجع به روتین قدیمی که بای دیفالت همه داشتیم، نه روتینی که طراحی شده بود. دقیقاً. میدونی من مثلا من خودم من از زمانی که آدم دیگه واقعا تصمیم میگیره که یعنی وقتی تو برای انجام یه سری کارا سیریس باشی و جدی باشی مجبوری که دو حالت که بیشتر به وجود نمیاد، یا باید ایمپلوی خیلی خوبی باید برای خودت باشی یا باید باس خیلی خوبی برای خودت باشی و معمولا آدما اگه تنها ولشون بکنی این دو حالت رو ندارن. یعنی من اگه خودم قرار باشه یه کاری رو بکنم و تنها باشم باس فوق العاده بعدی هم برای خودم، یعنی اصلا خودمو منیج نمی‌کنم و ایمپلوی خیلی بعدی هم برای خودم هستم، یعنی اصلا رابطه و آخرش هم همینطوریه دیگه. تو هر کاری که می‌خوای بکنی باید با خودت، با شخص خودت یه رابطه کارفرما و کارگزار. اتفاقا خیلی جالبه این چیزی که میگی، این دو تا نقشی که تو باید خودت بازی بکنی، چون باید هم برنامه‌ریزی بکنی بعد هم باید اجراش بکنی. خب و چیزی که من خیلی در مورد دیسیپلین یاد گرفتم و جوری که دیسیپلین واقعا نقش مثبتی از لحاظ احساسی بازی میکنه اینه که از رابطه نمیدونم این که تو میگی این بهش این احساس بهش وصله یا نه، ولی واسه من دیسیپلین شبیه زور بود. یکی شاید من به خودم از زور بگم و فقط موقعی این عوض شد که من واقعا قبول کردم از لحاظ تجربی به این رسیدم که ببین وقتی که دیسیپلین نداری اصلا نمیشه اون کارایی که میخوای. دقیقاً. خب؟ من اصلا میخوام تنها راه شدن همینه که بکنی، یعنی اصلا خود روش اینه. دیسیپلینه از دشمنی به دوست تبدیل میشه. چون دیگه میفهمی اگه دیسیپلین داشته باشی دیگه هیچ کاری رو دیگه نمیتونی بکنی. این رابطه‌ای هم داره با واقع گرایی. وقتی که واقع گرا بشی و حتی ببینی که تو یه موقعیتی قرار داری که نیاز داره چه میدونم 100 ساعت کار کنی که ازش در بیای، یا میتونی پشت گوش بندازی، میتونی حواست تو یه ذره پرت کنی، میتونی تفریحش رو کوتاه مدت بکنی، یا اینکه واقعا قبول کنی ببین به این قله رسیدن 100 ساعته. هر ساعتی که من نمیرم به اون سمت بیشتر طول میکشه برسم به اونجا. وقتی که اونو مجبور بشی، معمولا با اجبار آدم به این میرسه دیگه. من خودم به اینجا رسیدم که مجبور شدم اینو قبول کنم که وقتی که دیدی که یک چیزی 100 ساعت میخواد، تنها کاری که میتونه به اونجا نزدیکت کنه اینه که شروع کنی رفتن. و من فکر کنم این مجبور میشیم، این مجبوری هم حالا منظوری نیست یک سوم شخصی اجبارت کرده، که اون جهنم کانشسی که میافتی توش از اینکه یه سری کارا رو نکردی واقعا. ببین مثلا الان باشگاه رفتن و ورزش کردنم، یعنی واقعا من دیگه جدیدن مثلا اون اوایلش که می‌خواستم شروع کنم اینطوری بودم که ببین به ریگرت و به اون پشیمانی آینده، اون جهنمی که قرار ذهنت داشته باشه نمیارزه. میدونی و برای منم اینطوری بود، یعنی انقدر اگر یه کاری رو می‌خواستم بکنم نمیتونستم بکنم، انقدر برام جهنم می بود حالم که مجبور شدم، یعنی همون کلمه‌ای که میگی. ولی این اجبار از یه سوم شخص نیست، این اجبار خودته. شبیه چیزه، شبیه اون مفهوم تسلیم شدنه. نه به اون معنی این که میفهمی که تنها راه واقعی یه چیزه و انجامش میدی. اصلا تسلیم شدن هم یه جنبه روحانی هم داره، میدونی، یعنی یه جنبه فلسفی طور هم داره. وقتی درگیر نمیشی با واقعیت یه جورایی تسلیمش شدی، ولی در این حال سوارش هم شدی. آره و اصلا تسلیم شدن به همون معناست، به معنای
هماهنگ شدن، راه اومدن. میدونی مثلا این یه جمله هست میگن تو وقتی بچه‌ای تو میخوای دنیا رو عوض بکنی، ولی وقتی بزرگ میشی دنیا تو رو عوض کرده. شاید یه زمانی شاید تسلیم باشه به معنای اینکه واقعا دیگه بریدی، ولی یه زمانی هم اینطوری که اوکی بازی اینجوریه، قانونش اینجوری. من برم تو سوپر ماریو که نمیتونم مثلا ماشین سواری کنم، باید تو سوپر ماریو بازی کنی دیگه. و یواش یواش یاد میگیری که قوانین این دنیا اینطوریه، آدما اینطورین. و مثلا میتونم مثلا قوانین ساختگی، پول که کاملا ساختگی. آره نمیدونم. و تا یه حدی زیر ساختارش رو می‌بینی که اوکی قدرت یه چیزی که همیشه هست، توی طبیعت هست، توی نمیدونم فرهنگ هست، توی ساختار اجتماعی هست و می‌بینی که اوکی قدرت یه چیزیه که وجود داره دیگه. حالا تو میتونی یا یواش یواش خودتو قوی کنی یا اینکه میتونی همیشه با این ای کاش نمیدونم قضاوتی بود، این روحیه اینجوری هی شبیه باشه آقا ما از نماز بالاییم و نمیدونم افتادیم این پایین. این در واقع یه ذره اتفاقا جالبه، رابطه من با ادبیات فارسی هم عوض کرده، چون من وقتی که نوجوان بودم خیلی میخوندم این چیزا رو و الان دوباره میتونی بری اتفاقا اینا رو الان من دوباره میخونم با یه دید دیگه میخونم. ما الان خیلی همگی با هم یه مجموعه هستیم قفل مولانا. یکی از بچه‌ها میگفتش که من میخوام بیام پادکست راجع به مولانا صحبت کنم. گفتم ما اصلا فعلا کوالیفاید نیستیم که راجع به این موضوع صحبت بکنیم. بذار یه مقداری خودمون نگه داریم، بعداً شاید راجع به مولانا هم صحبت کنیم. آره ولی جالبه که یه جا میبینی که سعدی و مولانا، خیام که اصلا آقا شاهکار دیگه، ولی فکر کنم به خاطر مثلا زاویه مذهبی یا زاویه اجتماعی خب میتونی همون کلمات یه جور دیگه در واقع برداشت بکنی، ولی این در واقع مفعول بودن یک زاویه که تو میتونی به همه فرهنگ ما رو با دید مفعول برداشت بکنی و ما هم که چیش تو دیگه از مغولا به ما ظلم شد و از غربش هم به ما ظلم شد. منم همین دارم میگم. من به دید این طرز تفکر درست هست و من همین می‌خواستم میگم ولی تو مثلا تا سن 20 سالگی تا سن درست هست منظورت نه این ببین به هر حال دنیا یه جوری هست دیگه، حالا با تمام خوبیش و بدیاش و اینا، ولی نقش تو رو ولی از اون در واقع کانسپت‌های شاید مفاهیمی یه ذره ولی من پوینتی که میخوام درست کنم اینه که تو تا 20 سالگی دیگه داری مشاهده میکنی و ابزرو میکنی، داری میبینی که مثلا سیاست اینطوریه، داری میبینی که آدمای پولدار اونطوریان. تو به نظرم تا 20 سالگی اجازه داری هی بزنی به در و دیوار. حالا برای خیلی یکم زودتر یکم بیشتر، ولی اجازه داری، یعنی هنوز میتونی بگی آقا من میخوام دنیا رو عوض کنم، میدونی. ولی بعد از یه سنی به بعد دیگه به نظر من، حالا من خودم، ولی دنیا رو عوض کردن قرار نیست تغییر بکنه، روش تغییر میکنه. آره تو خودت یواش یواش عوض میکنی. دقیقاً تو خودت میفهمی که با چه سرعتی میشه عوض کرد. من فکر کنم اینجوریه، پرکتیکال میشی، یعنی میفهمی که آقا یه سری کارا رو اگه بکنی نمیشه دیگه. حالا اگه دوست داری فازشو بگیری که مثلا بگن آقا دمش کم کرد ولی میدونی نمیشه، خب برو بکن دیگه. میدونی همون دقیقاً واسه من الان احتمالا من کاری که میکنم تو این صحبت همیشه همه چیزو برمیگردونم به همین که از بدنمون و از چیز ارگانیک چی میتونیم یاد بگیریم. همین که دنیا رو در چه حدی میشه عوض کرد، تو یه چیزایی هم یاد میگیری، میفهمی که اوکی سیستم مثلا عضله و استخوان من در نهایت انقدر میتونه وزن رو بلند کنه. خب از اونجا به بعد من باید از ابزار استفاده کنم. خب از یه جایی به بعد باید از آدما، از تیم باید استفاده کنم. ولی وقتی هر چقدر تجربت کمتر باشه ممکنه تصمیم بگیری که مثلا یخچال بلند کنی بری بالا. خب و همین که تو میگی که اون قضیه عوض کردن دنیا در یک جهتی هلش دادن تغییر نمیکنه، ولی میفهمی که با چه سرعتی دنیا میتونه حرکت کنه. یا مثلا سرعت تغییر دنیا در سال 2020 با 2019 هم با هم فرق داره. خب و تو یاد میگیری که از جریانات استفاده کنی. مثل پوکر میمونه دیگه که دفعه اول که داری به یارو یاد میدی میگی آقا مثلا پیر خورد، مثلا بردی، بعد از دست اولی که شروع میکنه بازی میکنه هر موقع پیر و دو پیر میاره سری کال میکنه تا زمانی که یکم بازی کنه بتونه درک کنه از احتمالات قضیه که چند بار ممکنه این اتفاق بیفته، چند بار ممکنه تو مثلا کواد بیاری، چند بار تو ممکنه فول هاوس بشی. روحیه آدما داری استفاده میکنی، از فضایی که توش هستی استفاده میکنی. تو امروز ما داشتیم همین بحثو می‌کردیم سر این کیتی که درست کردیم بفرستیم خونه آدم برای مصاحبه و دیدیم که ببین 3 سال پیش 3 سال و نیم پیش که ما می‌خواستیم همین پروژه رو انجام بدیم تو ذهنمون بود که آره ما باید یک گروه فیلمبردار بفرستیم و این کنیم و ال کنیم و بل کنیم. هیچ دلیلی نداشت. همون پروژه 3 سال بعد داریم یک کیت انقدی، یه آیفون، یه دونه ترایپاد میفرستیم خونه آدما و نتیجهش هم دقیقاً همونه.
یا فقط دلیل اینکه ما به خودمون اجازه میدیم که اینجوری فکر کنیم اینه که به خودمون خیلی پرمیشن الان زیاد میدیم، اجازه برای تغییر دادن زیاد شده یهو امسال. این قضیه کیت چیه دارین ریویو جمع می‌کنی؟ آره ما داریم مصاحبه می‌کنیم برای تبلیغ تلویزیونمون. کل در واقع فوتج اصلی از مصاحبه با مشتریامونه. خب برای همون اسمارت نورا. برای همون اسمارت نورا آره. و خیلی هم چیز دیگه به تم امسال هم میخوره که همه دارن از توشون صحبت میکنن. ریویوی مثبت هم خیلی زیاد میگیرین بعد چون خودتون تارگت میکنین پارتنرها رو. اول از همه بذار بگم چون پروژه شما خیلی باله، اصلا موضوعش خیلی جالبه. موضوع عجیبیه ذره. آره موضوعش اینه که آقا بهزادینا و بهروزینا و دو تا داداشن و پدرشون و یه تیمی دارن. الان چند نفرین؟ ما الان 11 نفریم. یه تیم 11 نفرن که مخترعن، اختراع کردن یه دیوایس درست که من به کی دارم توضیح میدم، یه دیوایس درست کردن که میذاری بغل تخت. دیوایس هم خیلی خوشگله، یعنی کاملا اینداستریال دیزاینشو خودت کردی دیگه، چون تو قبلا هم مثلا توی آیدی و جت کوبر و اینا بودی، تو توی معمولا تو کریتیو ایجنسی ها کار می‌کردی. حالا برای اینکه او سی دی مون رو کنترل کنیم تو این پیچ تو تموم کن بعد میریم سراغ اون که چی شد که آره. و این دیوایس اینطوریه که وقتی تو صدای خورپوفت یکم correct me if I'm wrong وقتی تو صدای خورپوفت یکم میاد قبل از اینکه تو بیدار شی یا مثلا پارتنر تو بیدار بکنه، اون صدا رو پیک میکنه و با با یه باد میکنه دیگه عملا. ما یه در واقع بالون بالش تو میاره بالاتر توی یه در واقع استراکچر 8 ضلعی که ما بالش رو با این یواش بالا پایین میکنیم و در واقع چیز دیگه مدلش بر اساس روش این بود که دستتو یواش بکنی زیر بالش پارتنرت. آره. خیلی آروم بهش تکونی بدی بدون اینکه بخوای. آره خب که ساینسش هم تو اون ویدیوی انیمیشنی که انیمیشن هم مثل ویدیویی که خودتونم بازی کردین اون خیلی جالب نشون میده که این محفظه لوله چیه، این باش نفس میکشی نایت دیگه. با اون وقتی سرتو بالا پایین میکنی قشنگ مثل سوت زدن دیگه، اون کم میشه. اون نه بیشتر اینه که وقتی که ما میخوابیم و میریم تو اون فاز ریلکس استیج حالا 1 2 3 عضله هایی که کارشون باز نگه داشتن نای هست اینا هم یه ذره ریلکس میشن. حالا تو اگه مشروب بخوری، مگه غذای استارچی بخوری، نمیدونم یه ذره وزنت بره بالا، اینا همش تاثیر میذاره روی بسته شدن این مجرای هوا و مثل اون بادکنک که اینجوری میکشی خالی میکنی همون در واقع دقیقاً همون خور ما در واقع ارتعاش این کل این مجراست و با یه ذره تکون دادن مثل همین ناجیه که میزنی رو شونه طرف و این باعث میشه که این عضله ها یه ذره بیدارتر بشن. شما اپرا هم کمک کردین با خورپوفش؟ اپرا ما رو کمک آره این خیلی جالب بود. این قضیه 3 سال پیشه. من یه شماره آنون داشتم رو تلفنم، من بهش زنگ زد یه جمعه مثلا ساعت 2 بعد بعد من همینجوری برداشتم گوشیو و یه نفر گفت که ببین ما از تیم اپرا هستیم و یک شنبه قراره که اون لیست اپرا برای سال 2017 بود فکر کنم برای سال 9 انتخاب بشه. ما در دنبال پروداکت شماییم، دارین تو نیویورک یا نه؟ ما یه دونه داشتیم تو یه مغازه تو نیویورک، یه دونه اوبر فرستادیم از اونجا برداشت برد داد به اینا و دوشنبه ما زنگ گفتن که انتخاب شده و بعداً فهمیدیم که آرت دایرکتور او مگزین یکی از مشتریای ما بوده بدون که ما بدونیم. اینو گذاشته بوده توی شورت لیست برای اینکه کلی باش حال کرده بوده. البته این خیلی چیز جالب بوده واسه محصول ما. حتی وقتی که یه نفر با ما تماس میگیره برای ریویو کردن یا مقاله نوشتن، ما یه چک لیست داریم، میگیم آقا خودت خورخور میکنی یا نه یا پارتنرت خورپف میکنه یا نه و قول میدی که یه هفته استفاده کنی درست یا نه. و ما هیچ وقت ندادیم به عنوان مثلا تکی ریویو. اول مثلا از تک کرانچ هم اول که ما کیک استارتر گذاشته بودیم یارو داشت با ما مصاحبه می‌کرد، مثلا گفت که چه میکروفونی، چه تکنولوژی میکروفونی. ما گفتم آقا اصلا تکنولوژی میکروفون نیست، قضیه این ماجرا روابط بین آدماست، روتین خوابه، سلامت. داستان پروداکت اینه، در حالی که در واقع خود تکنولوژی ساده است و بیشتر کاری که ما کردیم توی همین قضیه اینداستریال دیزاین و یوزابیلیتیش و چی میگن همون هیومن سنتر دیزاین که حالا آیدیو خیلی در موردش صحبت میکنه. کل قضیه این تو بود که یه چیزی باشه که هم ساده باشه، هم راحت، هم تو هر پوزیشنی که میخوای به پشت یا کنار بتونی بخوابی و کل دیفرنشیتور ما اینه. و بزرگترین چیزی که الان ما هنوز داریم نونشو میخوریم اینه که ما 2 تا تغییر دادیم. یکی این که
کل بازار پروداکت‌های تو این زمینه آبی رنگ و پلاستیکی و خیلی حالت چیزه، یه چیزی که از داروخانه داری می‌خری. آره زاخار هم یه صفت مناسبیه. و ما این اومدیم که یه چیز سفید یه ذره اپل مانند و مثلا حتی این کیفی که توش میاد انگار یه چیز دکور خونه داری می‌خری. آره یه چیزی بود تو می‌خوای اتاق خواب بذاری. و اکثر مشتری ما خانومن، برای اینکه اونا در واقع برای پارتنرشون خریدن. آره اونا ما بهشون میگیم اسنور ویکتیمز، اونا بنده خداها تا صبح نمیخوان. و اتفاقا هم حالا یه بحث خیلی نکته مارکتینگ جالبی داره که تو در حقیقت تارگت مارکتت خود کسی که داری مشکلش حتی مشکل واقعا مشکل پارتنر هست. مشکل من که دارم قرفو فکر کنم اوکی. اکثر اسنوررها که اولا که کتمان میکنن تا موقعی که یکی بهشون بگه براشون پخش کنی، صداشون رو ضبط کنی و پخش کنی. اتفاقا این داینامیکا خیلی جالبه. و مثلا آدمایی هستن که بعضی وقتا پروداکت پس میدن میگم من بدون اینکه به پارتنرم گرفته بگم خریده بودم و بهش برخورد. چرا یه کمپین رو نمیندازین از پارتنرتون موقع خروپو فیلم بگیرید و مثلا حالا یه کمپین؟ واسه اپمون همین قضیه دیگه. اپ ما در واقع یک وسیله‌ای برای ساختن چیزه، اسناد و مدارک جمع کردنه. آره راست میگی. نه و شما دیتا ببین و واقعا ببین لول دیتا کالکشن تو دنیا به چه سمتی افتاده. حالا نمیدونم شما آپدیت بعدیتون رو دادین که سافری الان به کلاود واتچین و ریکوردینگ ها رو بگیرین، ولی تو فکر کن یه دیتایی هم از خروپوف ملت آدم جمع داره میکنه و بعد دیتا رو میتونی کالکت کنی و بعد خیلی هم دیتا رو میتونی به منطقه نگاه کنی. ببین تو تورنتو چقدر، تو اونتاریو مثلا اتفاقا میدونیم که مثلا به اوبیسیتی ربط داره، به وزن ربط داره. آره دقیقاً. و خب اینا خیلی هم شدیداً اوورلپ میکنه با امکانات مالی، برای اینکه تو کسی که ورزش وقت میکنه در روز بکنه قاعدتا کسی که وقت آزاد داره در روز. و الان یکی از کارهایی که حالا امسال هم با همه این مسائلی که پیش اومده و مثلا توی کرونا دیدیم هم تو آمریکا هم اینجا توی خود تورنتو منطقه هایی که کرونا بیشتر داره کسایی هستن که بزرگترین کوریلیشنش این بود که ساعت 6 تا 8 صبح باید از پابلیک ترانزیت استفاده کنن که برن به محل کارشون. خب خیلی مشخصه این چه قشریه و آدمایی هستن که دسترسی کمتری به امکانات دارن. و دقیقاً خوابم رابطه خیلی مستقیمی داره با همه این چیزها. حالا ما داریم در واقع یک سری استادی می‌کنیم برای خودمون به عنوان اسلیپ و ریس. این دوتا اسلیپ و اتنیسیتی بیشتر چه ربطی به هم دارن و ما چجوری میتونیم اگه بخوایم کار نان پروفیتی انجام بدیم، بخوایم اینیشیتیوی رو ساپورت بکنیم، چه کارایی میتونیم بکنیم. و این بحث هم الان مثلا خواب اگه نگاه بکنی از گوگل یه چیز داره. گوگل یکی از ابزاری که داره اینه که تو یه کلمه رو سرچ میکنی، این توی مقالات و کتاب‌ها بهت میگه که این ترندش چجوری عوض شده. نایس. همون گوگل ترندز نیست؟ نه با سرچ فرق میکنه. میره توی کتاب و مقاله ها نگاه میکنه و ترند پروداکتیویتی به عنوان یه مسئله که خیلی درش بحث میشده و اسلیپ دقیقاً برعکس هم بوده. ما هایپر چیز بودیم، هایپر اویر بودیم در مورد پروداکتیویتی تو دهه 90 و از اول 2000 پروداکتیویتی داره میره پایین، اسلیپ داره میاد بالا، برای اینکه رابطه‌اشو تازه آدم‌ها دارن بیشتر با هم میفهمن. و مثلا کتاب آریانا هافینگتون در مورد اسلیپ، اسم کتاب الان یادم نیست، ولی آریانا هافینگتون یه کتاب در واقع وقتی که از هافینگتون پست اومد بیرون و رفت اون کمپانی ترایو زد که ترایو کل قضیهش همین هولیستیک ولنسه. خب کتابو میخونی و توصیه‌هاش هم نگاه می‌کنی و می‌بینی که خیلی خوب، ببین این چیزایی که تو نوشتی هر کسی نمیتونه، نمیدونم پرده فلان بذار که نور نیاد تو اتاقتو، حتما ساکت کن. خب خیلی خوب، کسی که جای شلوغ شهر زندگی می‌کنه، یه جای خیلی پرتراکم زندگی می‌کنه، این امکانات رو نداره. و خیلی بعضی مدت می‌بینی که من و تویی که می‌بینیم یه شب خواب بد چه تأثیری روی پروداکتیویتی و مود، یعنی تو اگه تو اون موقعیت خواب کم نگرت دارن یواش یواش قشنگ دیکلاین می‌کنی دیگه. و این اتفاق داره میفته. آدمایی که جای شلوغ شهر زندگی میکنن یا دسترسی به امکانات خوب مثلا تو خونه‌شون نمیتونن اون فضا رو ایجاد کنن و وقتش هم ندارن. این کسی که مثلا دو شیفت سه شیفت داره کار میکنه، بیا حالا بهش توصیه کن. قضیه چیزه، قضیه بالا آوردن مینیمم ویج و دستمزده. قضیه اصلا تخت خواب یارو نیست. حالا ما داریم سعی می‌کنیم یه ذره رابطه اینا رو با هم باز بیشتر خودمون هم یاد بگیریم. و پروداکت ما هم ارزون نیست دیگه، مثلا ما بین 330 تا 350 دلاره و ما داریم سعی می‌کنیم یاد بگیریم که ما چه جوری میتونیم اگه داریم برندمون رو داریم کمپانی رو اکسپند می‌کنیم به جهت ولنس و کلاً سلامت، اینا میشه چیزای زیر ساختاریش. یه نکته جالبی هم که گفتی و من اینو اصلا کلاً علاقه من به پروداکت و اینا توی همین قضیه است، اون داستان پروداکت است، اون استوری تلینگ پروداکت است. اینی که
این چراه واقعا من خیلی ها رو میبینم که صرفاً کارهایی که دارن میکنن چراشو بعداً به وجود آورده. میدونی همیشه استارتاپ ها واقعا مثلا یک واقعا سیلیکون ولی هم که اصلا خدای به وجود آوردن چیزای این دیگه. آره. یعنی ولی شما واقعا دارین جوسرو چیز دیگه شاه این چیزاست. ولی خب مثلا من راجع به اسمارت دونات چیزایی که دوست دارم یکی این که واقعا خودتون اختراعش کردین میدونی. دو اینکه پروژه کیک استارتری هم بودین و تمام ویدیوهای مارکتینگتون اینا رو خودتون ساختین و عالی هم بود. یعنی من خیلی حال کردم. اتفاقا الان هم در واقع قفل این قضیه مثلا تلویزیون ما 2 ساله که میدونیم آقا بس انقدر به فیسبوک پول دادن. به قشنگ میبینیم فیسبوک داره بازی میکنه باهاش. میگن تقریبا 25 تا 30% تمام اینوستمنت هایی که تو سیلیکون ولی میشه آخرش برام میره تو جیب فیسبوک. به هر حال تو بعد این چنلا رو ما به فیسبوک بیشتر از کارخونمون پول میدیم. آره. ولی خب جالبه که تو گفتی مثلا برای فیسبوک مثلا برای پروداکت شما خیلی خب البته خیلی هم درکش هم راحته. البته خیلی فیسبوک نسبت به گوگل برای شما خیلی تو تبلیغات جواب داده. آره ولی نه داشتم این نکته رو میگفتم که گفتی که کارهای مارکتینگ و این هاوس انجام دادیم. یه جای ما به این نتیجه رسیدیم که آقا جان اصلا چه منطقی داره که تو این همه زحمت بکشی بیزنس خودت رو ران بکنی بعد قسمت‌های فانش هم بدی یکی دیگه انجام بده. تبلیغ تلویزیون درست کردن و کار مارکتینگ اصلا این نکته که گفتی و من به همیشه به همه میگم. من هر موقع که بچه‌هام مثلا ازشون میخوام که جوین کنن مثلا بیان پیش ما مثلا تو ترایب یا حتی قدیم تو جای دیگه همیشه اینطوری میگم که آقا کمپانی بهانه این که تازه بشینی مثلا کارهای باحال بکنی میدونی تازه بشینی تبلیغشو بسازی تازه بشینی یه ساوند ترک براش انتخاب کنی تازه بشینی گرافیکاشو درست کنی میدونی و این اصلا جذاب ترین قسمته. یعنی چون کار گل که همه جا هست. آره خودت هم باید کار گل همه قضیه اون گفتی که میتونی هم رئیس خود باشی هم کارمند خودت که همیشه باید باشی ولی در کنارش باید یه فضاهای اینجوری هم من اینو خب مثلا تو آیدیو خیلی خوب یاد گرفتم اونجا چون من اینجام توی 1-2 تا ایجنسی کار کردم ولی وقتی رفتم آیدیو دیدم که چقدر جدی به فرهنگ خلاق بودن و فرهنگ در واقع خودمون رو به عنوان یک گروه چجوری میتونیم تر و تازه ذهنمون رو نگه داریم به این به عنوان یه کور ولیو روش داره سرمایه گذاشته میشه. خب یعنی جوری که ما رو اونجا آن بورد کردن قشنگ به همون یک هویت دادن. خیلی جالب. یعنی اوکی ما در 2 هفته به ما یک هویت ما توی ideo.org من بودم که در واقع نان پروفیت بود. خب ایدیو مدت‌ها دنبال این بود که بتونه کارهای در واقع سوشال ایمپکت فارسیشو هر کی بلده به ما یاد بده نان پروفیت کریتیو ایجنسی کارهای غیر انتفاعی انجام بده. آره ولی هدف بود که کار بهش نمی‌کردش کار نان پروفیت قضیه این بود که در واقع همه اون کارهایی که ایدیو انجام میده از پروداکت دیزاین حالا فقط من مثلا 2 خط سامری هم بگم کسایی که ایدیو رو نمیشناسن ایدیو یکی از دفترهای طراحی دفتر در واقع خلاقیته که حدود 35 سال بیشتر شد بوده تو سیلیکون ولی و مثلا پتنت های اولی که اینا اسمشون روش هست موس اپل اولی موسی که اون توپ رو داشت یعنی از اون موقع اینا درگیر و پام پایلت اینا دیزاین کردن نمیدونم کلی پروژه های قدیمی ان آره. و خب الان به جای رسیده که دارن مثلا توی پرو سیستم آموزشی مدارس رو طراحی میکنن. فکر کنم میگه تو پرو میخوان دی ام تی بزنن مثلا آیواسکا میزنن تو پرو. تو آمریکا دارن مثلا با بانک و گاورمنت کار میکنن و منتها مشکلشون این بود که به خاطر سطح در واقع تالنتی که دارن دستمزد بالاست جای گرون هم هستن 6 تا شهر 7 تا شهر حالت هستن و دیدن که آقا ما اصلا نمیتونیم وارد کار با این NGO و نان پروفیت ها بشیم برای اینکه اینا پولشو ندارن و اومدن یه استراکچر جدید بعد کلی در واقع سعی و خطا استراکچر جدید اینه که ما دفتر مشاوره ایم یه پای این مثلث اون NGOیه که ما باهاش کار مشاوره میکنیم یه پای دیگه مثلث اون فاندره مثل چه میدونم گیتس فاوندیشن فاندهای دولتی که اون فاندام همیشه یه هدفی بهش وصل شده دیگه مثلا آقای گیتس یا چم HP فامیلی اومده گذاشته که ما مثلا فلان فامیل ما این مشکل رو داشت چه میدونم مثل همین فاندای ریسرچ کنسر همش از یه خانواده ثروتمند معمولا شروع شده دیگه و اینا میان در واقع اینو به هم وصل میکنن که آقای گیتس شما مثلا یه پروژه داری واسه مالاریا ما یه NGO میشناسیم تو رواندا که داره مالاریا کار میکنه تو پول بده ما پروژه اینا رو بهش سطحش ارتقا بدیم و برای اینکه ما رو وارد این مود بکنن ما وقتی که اونجا شروع کردیم هفته اول نه دوشنبه دومی که ما اومدیم دفتر صبح ما اومدیم و ما یه گروه در واقع مثلا 7 نفر بودیم که همزمان شروع کردیم به عنوان استاف استودیو و بهم گفتن که خیلی خوب موبایلات و کیف پولاتون رو بذارین اینجا بیاین تو جلسه
تو جلسه به هر کدوم یه دونه نقشه فتوکپی سیاه و سفید سان فرانسیسکو دادن و میشن این بود که امروز میریم بیرون، امروز شما هوملس هستین، بی خانمانین در شهر و مأموریت شما اینه که یه دونه سوپ کیچن پیدا کنین، یه نهار پیدا کنین، یه دونه شلتر برای شبتون پیدا کنین و یک کاری هم پیدا بکنین. به عنوان کسی که هیچ داکیومنتیشن هیچ چیزی تو یه روز، توی همون یه روز بریم. و خب خیلی تجربه جالبی بود و در این حال هم یک سطح انتظاری از ماجراجو بودن در کار رو برای ما همونجا استبلیش کرد و تم کل سال و قشنگ همین یه اکتیویتی برای ما به همون یاد داد. تجربه اون روز خودش تجربه با مزه‌ایه. و بعد از اون ما یه پروژه انجام دادیم اتفاقا با یه هوملس شلتر. دلیل اینکه این کار رو انجام دادیم، این ایمرژن رو انجام دادیم این بود که بعدش می‌خواستیم با یه هوملس شلتر کار بکنیم و بعدش هم پروژه بعدی من بود که آقا پاشو سوار هفت‌ماشو برو کنگو. و پروژه بعدی من تو کنگو بود که اونجا یه پروژه آبرسانی و طراحی کلینیک بود. و اونجا من دیدم که اگر میخوای آدما در واقع خودمحور و پویا کار بکنن، این که این موتور خلاقیتشون اون موتور در واقع ماجراجوییشون رو روشن بکنی از خیلی چیزای دیگه مهمتره. اصلا هارد سکیلز یا اون در واقع مثلا چی میگیم هارد سکیلز، هارد اسکیل و منم باش مشکل دارم. مهارتایی که میتونی یاد بگیری خیلی اهمیت خیلی کمتری داره نسبت به نوع رفتارت. میزان آگاهیت، میزان در واقع ابزرویشنت، چقدر چشات بازه در تو روز داری جای میری. و این خب خیلی جالب بود تجربه کردنش. حالا به همون میزان ما امکانش نداریم چون کار ما اونقدر ماجراجویانه نیست. اتفاقا ما خیلی کار لاجستیکس و نمیدونم کاستمر ساپورت و اینا داریم. ولی وقتی که میرسیم به قسمت پروداکت دیزاین کردن، وارد دیگه ما پا میشیم میریم تو اتاق خواب مردم نگاه میکنیم که نمیدونم طرف عادت خوابش چجوریه و بعد یه قسمتایی هم هست که تو باید یه سری چیزایی که آدما در وهله اول باهاش راحت نیستن، شبیه تابوئه، که آقا عادتهای خوابتو به من بگو، هم ساعتهای خوابتو به من بگو، یا ما داریم صداتو ضبط میکنیم با ما بگو چه ساعت شب پروداکت ما نکنید. هم کجا ضبط نکنید و چه ساعت شب مثلا پروداکت کار نکرد. خب بعد وقتی میری اون قسمت فایل رو گوش میکنی میبینی که پارتنر طرف بیدار شده داره فوش میده به هم دستگاه هم به پارتنرش که اثر چیز دیگه، مثلا 3 صبح حالا میگه ای بابا نمیدونم پدر ما رو در بردی. تا بعد اینا رو باز کنی حتی برای خود تیم و به آدما در واقع یک فضا بدی که آقا ما قراره اصلا این کارو بکنیم. پروداکتی که قراره تو اتاق خواب آدما باشه اتفاقا بد نیست با بشنویم وقتی پروداکت ما فیل میکنه چه احساساتی رو احساسات شدید منفی هم تولید میکنه. و ببین خیلی آخه انقدر موضوع جالب پس آدم میتونه راجع صحبت کنه که من میترسم همون به قول تو ADHD نشه. چون مثلا الان بحث پرایوسی هست که چند نفر از دوستای منم خیلی قفلش بودن مثلا و احساس کردم خیلی ساعتی دارن به قضیه نگاه میکنن. یعنی مثلا همه از بحث پرایوسی اینجوری بودن که آقا اینا دیتایی دارم، همه اینجوری که آقا اینا دیتای ما رو دارن میدزدن. ولی مثلا تویی که واقعا مثلا شاید تو هم الان متهم بکنم به اینکه آقا تو میخوای صدای اتاق خواب ما رو جمع بکنی زکی. ولی خب به همین دلیل اتفاقا ما مثلا تو پروداکتمون وای فای نذاشتیم. چون ما سکیوریتی لیر گفتیم خیلی خوب آیفون و هر تلفنی که داری اون سکیوریتی لیر ماست، چون ما کمپانی بزرگی نیستیم که بیایم سکیوریتی در این حدم بذاریم. ولی حالا ادامه بده بحث پرایوسی. ولی کلا این یه چاقوی دو سر لبه است یه جورایی. یعنی یعنی به نظر من اون کسایی که خیلی کورکورانه مثلا راجع به اینکه آقا من دیتامو نمیدم، حالا چه دیتایی همون داره که اصلا راجع به اون موضوع نمیریم. کلا رفیقمون پسوردشو به زور یادش داد، من چه دیتایی داره که نمیخواد شیر کنه، ولی کانسرناشون ولیده. میدونی یعنی ما دیتامون رو نمیخوایم بدیم آقا. ببین قضیه دیتا خیلی سطحی نگاه میکنن به قضیه که آقا این با این دیتا کلی کار داره میشه که حالا اون یه بحث دیگه است که پرایوسی مون داره دیگه. ولی از اون برم مثلا وقتی یک دولت فخیمه‌ای، همه جا الان دولت‌های فخیمه‌ای که هستن، خب تو میبینی که همین شمشیر دولبه شما که آره نه قبول دارم خیلی خطرناکه. نه ولی به نظر من با نمونهش چینه دیگه. آره ولی به نظر من بحث رو باید درست انجام داد. یعنی بحث درستش اینه که آقا بیایم اول راجع به پروز این دیتا جمع کردن صحبت کنیم، راجع به کانزش هم صحبت بکنیم، بعد اون وقت میفهمی که آقا چه خوبیایی داره چه بدیایی داره، میتونی یه بحث منطقی بکنی. میدونی، ولی نه اینکه یه سری فقط از بیخ مخالف اینا که آقا پرایوسی ما داره از بین میره. میدونی من با این سطح نگریه یه مقداری مشکل دارم و خیلی هم برای من بحث کردن سخت شده با خیلی از دوستان، به خاطر اینکه خیلی سریع جامپ میکنن. تو در واقع پوزیشنت چیه در این بحث؟
هیچی، من میخوام اذیت کنم، میخوام قور بزنم اذیت کنم. چون میتونیم بریم بحث پرایوسی و مثلا تو همین تورنتو کمپانی جالبی داریم به اسم دلفیا که دلفیا کارش اینه که میگه آقا جان همه این هج فاندایی که الان دارن از بیگ دیتا استفاده میکنن، اینا دارن همین کارو میکنن، یه دیتا میخرن، بیهیویر میخرن، از کردیت کارت میخرن، از نمیدونم تلکو میخرن، از توییتر میخرن و با اینا شروع میکنن مارکت بیهیویر رو پردیکت کردن و چیز میکنن دیگه، شورت سلینگ میکنن یا هر کاری که باش میکنن. حالا دلفیا میاد چیکار میکنه؟ میگه آقا جان بیا همه اطلاعاتی که تو داری میدی که آلردی تو اصلا دیتا دادن و ندادن نداریم، تو وقتی یک اکانت داری تو توییتر و فیسبوک دیتا دادن، دیتا مال اوناست اصلا، تو بیا اینا رو به ما هم بده برعکس اینوری و ما همه این اطلاعات تو رو جمع میکنیم و ما میایم مثل این هج فاندا ما هم از دیتا استفاده میکنیم که بتونیم استاک مارکت رو بیت بکنیم. خب و وقتی که این کارو کردیم به تو به ازای دیتات ما سودتو میدیم بهت. خب و خیلی اتفاقا مدل جالبیه، خیلی مدل ترسناکی هم هست. مدل ترسناکی آره دیگه، تو باز دوباره حالا داری به یه انتیتی دیگه این کارو میکنی، ولی حداقل مثلا اینا بلاک چین دارن میذارن به عنوان سیستم استراکچرش و اینا و اونم خیلی بحث جالبیه که آیا اصلا ما میتونیم به عنوان یک نفر دیتای ما اونقدر ارزشمند هست که به دادن و ندادنش اصلا فکری بکنیم. نه کاملا حرف تو میفهم و واقعا به نظر من این خودش هم یه بحث خیلی جذابی میتونه باشه، ولی چون برای من خیلی اینترستد موضوع همین خوابه هستم و روتینه هستم، حالا دیتا رو بیام بحث کنیم به این موضوع کوانتیفاید سلف. دقیقاً من اصلا همین می‌خواستم بگم. من می‌خواستم بگم که آقا بحث اینه که چی شد من خودم به این نتیجه رسیدم که آقا روتین لازمم و اونم از ابزرو کردن. مثلا من هی بودم که آقا چقدر دیدی میگن چقدر روز تمام میشه و چقدر هفته زود تمام میشه، اینجوری آقا بیاد نگاه کن ببین چیکار کردی، میدونی. و حالا خدا رو شکر این اسکرین تایم که مثلا رو گوشیت میتونی ببینی تو مثلا چقدر سوشال نتورک بودی، چقدر تو پروداکتیویتی اپ بودی، به یه ایده‌ای میده که چقدر داری وقت تلف می‌کنی دیگه. و کلا هم یه نکته دیگه هم که داره اینه که وقتی تو یه چیزی رو پلان نشده داری، یعنی روتین نداری، به مودت بستگی داره. یعنی تو اگه بدونی سه شنبه و چهارشنبه و پنجشنبه قراره جیم نری و ببینی رو مودش هستم برم جیم، که 80% موارد رو مودش نیستی و اگه قرار باشه بسنده کنی روی مودت، بدترین برنامه‌ریزی رو کردی، چون میدونی که درصد خطات خیلی بالاست. و من چیزی که یاد گرفتم و مثلا این کتاب جوردن پیترسن هم خیلی به من کمک کرد که الان چیزای کانتروورشیال میاری. خب ببین جوردن پیترسن من خیلی باش حال میکنم و کلا هم خیلی به من گفتن که آقا به حواست به این آدم باشه، حالا جدا از این که این آدم دکتره و نمیدونم تو یوافتی داره درس میده و الان خیلی آدم معروفی هست و همه چه داره صحبت میکنه، ولی ببین قبول، یعنی قسمتای حرفش من اونجایی رو که بهم میگن نه من میفهمم چرا، ولی همه اینو بهم میگن، ولی خب قرار نیست که تو یه نفری که کاملا 100% باش موافقی رو فالو کنی و یه نفری که کاملا باش مخالفی فالو نکنی. همون قضیه امامزاده ساختن. آره من خودم گوش میکنم، هر چقدر باهاش حال کردم برمی‌دارم، هر چقدر باهاش حال نکردم برنمی‌دارم دیگه. یا مثلا من با یه سری دوستام که ولی حالا ادامه بده بحث چیزو. گفتی که داشتی میگفتی که دلیل اینکه تو فهمیدی که تو هم روتین لازم داری. آره من دلیلی که فهمیدم که منم روتین لازم دارم این بود که دیدم که مودت اگه قرار باشه به تو دیکته کنه که چی کار میخوای بکنی که حوصله نداره، برگرم به مثلا به غذای مثلا خیلی سالم ترجیح میده. و توی همین کتاب جوردن پیترسن که خیلی کمکم کرد که اسم کتابش هم از 12 Rules for Life، 12 قانون برای زندگی، که من در عجبم چرا ما اینا رو در بچگی یاد نگرفتیم، چرا ما اصلا تو بچگی هیچی یاد نگرفتیم، میدونی یعنی بیسیک ترین چیزایی. خب البته تو اینا رو باید جذب بکنی از اگر که کسی که در واقع والد پرنت تو هست، والد تو هست، والدین تو اگه با یک همچین سیستمی زندگی میکنن تو اونو جذب میکنی. ببین حرف تو قبول دارم، ولی اونا هم تا یه حدی میتونستن ما رو در معرض این موارد بذارن، ولی موضوعاتی که من الان تازه دارم بهش پی میبرم یه جورایی من تازه توی دهه، تو هم گفتی خودت دیگه، تو دهه 30 سالگی انگار یه تولد دوباره است از چیزایی که داری میفهمی، یعنی تازه داری میفهمی دنیا چجوری کار میکنه. چیز داره دیگه، مثلا فرض کن 2 تا دیتا پوینت داشتی، حالا سومی هم اومده. آره. آقا این کروش فلان وریه. و میگم مثلا حالا دنیا رو داری نگاه میکنی، تازه داری یاد میگیری با دنیا چجوری
میفهمی کجا بزنی تو گوشش میزنه تو گوشت، دیگه نمیزنی تو گوشش. میدونی میفهمی کجا داد بزنی جوابتو میده، دیگه داد نمیزنی. میفهمی یواش یواش شروع میکنی هی مش زدن، هی فیدبک گرفتن و یواش حالا یواش. این بحث چیزو باز کن. اینی که گفتی خیلی جالب بود، این که دنبال کردن مود یا دنبال کردن استراکچر. آره. و اینو میخواستم بگم، اصلا به همینم میخوام برسم. میخوام بگم که توی این کتاب من فهمیدم که آقا کلندر دوست توئه، تقویم دوستته، میدونی. و تو به ما صبح باید چیزی که من گفتم برای اینکه بهترین حالت پرفورمنس رو داشته باشی. چون اگرم دقت کرده باشی من و تو مثلا اگه میتینگ های ستمون رو میریم تو صحبتمون رو میکنیم میایم بیرون، بعد تسکیشه ولی قراره بعد میتینگ اون انجام بدیم ولی بالا پایین میکنیم، این نمیکنیم. و در صورتی که من بعداً فهمیدم که آقا اسلات به اسلات کلندر تقویمت باید پر باشه. حتی پرسونال، من حتی تایم نار خوردنت هم باید تو بوک کنی توی تقویمت. تایم ورزش کردنت برعکس دقیقاً همین. یعنی این که میگی باید بوک باشه اینه که به همه چیز به یک اندازه اهمیت بدی. خب من اینو اینجوری الان بیشتر توصیف میکنم برای دوستان. میگم که من سالها استراکچر زندگی من و چهارچوبش از جنس کار و مسئولیت بود. خب و اینو در واقع به عنوان یک ارزش میدیدم که یک قدم بیشتر، یک ساعت بیشتر، چه میدونم، بذارم برای اینکه کار بیشتری اون روز انجام بدم. خب و بعد به این قضیه در واقع به اینجا وقت میرسی که میبینی که کیفیت کار الان وظیفه توه، نه کمیت کار. اهمیت همه چیز یکسان میشه. یعنی الان مثلا یه تغییری که من دادم تو رفتارم و که اهمیت رو توضیح بدم، من وقتی که میبینم وقت نداشتم که بشینم با خودم فکر بکنم، خیلی راحت تو تقریبا میذارم اون زمانو. من تقریبا الان به این نتیجه رسیدم که من هفته‌ای تقریبا 4-5 ساعت با خودم باید بشینم فکر کنم در زمان اتفاقا خوب روز که انرژی دارم. و راه خیلی راحتش برای حفظ کردن این زمان که اگه کسی از من زمان میخواد میگم ببخشید من با یک دوستی قرار دارم و واقعا در ذهن خودم در همون لول اهمیت داره. قبلا من همیشه صحبت با یک نفر رو فکر میکردم که به من ارزش بیشتری اضافه میکنه یا چیزای بیشتری توش یاد میگیرم و بعضی مدت گرفتم که نه آقا جان، یک عالمه گفتگوی درونی لازمه که تو اصلا خودت رو رگولیت کنی، به نتایج برسی. تو نمیتونی همجوری هی مثلا پادکست گوش کنی و هی بخونی بدون اینکه واقعا یه بارم روش رفلکت کنی به اصطلاح. این اینتگریشن خیلی بحث جالبیه، برای اینکه تو من احساس میکنم که در واقع تعادلت با چیزهای جدیدی که یاد میگیری هی تغییر میکنه. خب مثلا اگه من هی یاد میگیرم که زمانی که من برای خودم میذارم مهمه، یهو نقطه تعادل عوض میشه و من باید بیام دوباره اینو اینتگریت کنم. شکل زندگی من عوض میشه به دلیل این چیزایی که یاد میگیرم و تعادل پیدا کردن در کنار این تغییرات اون چیزی که نیاز به زمان داره. یعنی من یه چیزی مثلا یه سنگ بزرگی دستمه و این داره هی رشد میکنه، مثل یه چیز من بهش مثلا عنوان مرجان فکر میکنم، یه مرجان دریایی که داره این رشد میکنه و تو هر چند روز یه بار باید بیا نگاه کنی نقطه ثقل جدید کجاست، نقطه اتکای جدید کجاست. وگرنه تو به زور داری نگه می‌داری. این احساس زور در مورد روز داشتن و با در واقع انرژی خیلی زیاد بردن، من احساس میکنم به خاطر اینه که تو نقطه اتکا رو هی نمیای چک کنی کجاست. تو باید بتونی با 2 تا انگشت 2 تا انگشت اینو همینجوری بالانسش رو نگه داری و دائما این جای باید تغییر بکنه. و وقتی که میبینی که یه وزن زیادی روی یکی از دستات افتاده یا کل بدنت داره یه چیزی رو ساپورت میکنه، به خاطر اینکه این اینتگریشن هی انجام نشده و تبدیل شده به یک استراکچر خیلی بزرگ، ممکن استراکچر خیلی خوبی هم باشه ولی تو یاد نگرفتی که این استراکچر رو چجوری، نمیدونم، اگه باد زد، اگه نمیدونم یه فورس بیرونی اومد، اگه از تعادل بیرون باشه اون وقت میافت. حالا ولی میدونی که این کاری که تو داری میکنی که هر از گاهی دوباره به خودت یه نگاهی میکنی و رفلکت کردن، این خودش چه تکنیکی هم هست که تو به عنوان سوم شخص بتونی به خودت از بیرون نگاه بکنی که اصلا یه جنبه روانشناسی خیلی گنده‌ای هم داره که اگه تو بتونی به عنوان سوم شخص به خودت نگاه بکنی و بتونی خودتو ابزرو کنی و خودتو جاج نکنی. میدونی یعنی خودت مثلا من خودم مثلا سعی کردم این تکنیک رو خیلی دیولپ کنم تو خودم. یعنی اگه یه احساسی بهم دست میده یا حالم بده یا مثلا از یه چیزی ناراحتم یا مثلا دوستم یه کاری کرده یکم اعصابم خورده، سعی میکنم از خودم بیام بیرون بدون اینکه خودمو داوری و جاج بکنم، به خودم نگاه کنم بگم این جنس حس از هیت، از حسودی، از بی‌محبتی، از عقده است، از چیه این حسا
حالا میگن اگه تونستی اون سوم شخص رو هم توسط یه نفر دیگه ابزرو بکنی، یعنی داورت هم تونستی داوری کنی، که دیگه به خلوص رسیدی. آره. ولی این که میگی خیلی جالبه. من فکر میکنم توی نوتای این اپیزود یک عالمه اپیزود از هیدن برین رو باید چیز کنیم، لینک بذاریم براش. و من یه تجربه خیلی جالب داشتم با یکی از دوستام چیلی، همینجا توی تورنتو هم زندگی میکنه، که یه سشن خیلی جالبی برای ما ران کرد و بعد از یک روز کلی فعالیت بدنی و خیلی با خودت بودن، شب ما نشستیم و یه چیزی حالت این مورنینگ پیجز که مثلا صبح 3 ساعت بنویس، منتها پرامپتش این بود که یه ذره فکر کنیم. اولا که 2 صفحه مطلب نوشتیم، اینو میتونه اصلا این روتین رو میتونه هر کسی میخواد دنبال کنه. اول میشینی یه 2 صفحه همینجوری stream of consciousness، هر چیزی که اومد رو مینویسی، یه ذره فقط conversation، گفتگو با خودت شروع بشه. بعد میتونی یه دقیقه به خودت فرصت بدی و یک سوالی که جوابش رو نمیدونی، سوال مهم معمولا، سوالی که جوابش رو نمیدونی رو بنویسی، بعد سوالا رو جواب بدی. و واسه همه ما خیلی جالب بود که ما کلی فکریم یه سوالی که جوابش رو نمیدونیم در مورد خودمون، نمیدونم در این مرحله زندگی من مثلا چه چیزی برام مهمه، یا سیستم ارزش گذاری من الان به چه سمتی منو قراره ببره، سوال این تیپی. و بعدش که بهمون گفت حالا جواب بدین و بهمون 5 دقیقه جواب داد، همه داشتن به این کاغذ نگاه که آقا این از کجا اومد، و فقط از یک در واقع لول صداقت با خود آدم و همین قضیه کل کلیدش همین قضاوت نکردن دیگه. چون معمولا ما از سرزنش کردن خودمون اولین چیزی که یاد میگیریم، چون صدای سرزنش کننده در سیستم تحصیلی هست، همه جا هست، و این سیستم در واقع تو سیستم ارزش گذاری داخلیت هم یک صدای سرزنش کننده میتونه داشته باشه. ولی دقیقاً همینا رو میگم ما تو بچگی یاد نگرفتیم. به ما یاد ندادن که خودمون رو جاج نکنیم و اگر یه فکر بدی تو سرمون هم هست، احساس گناه از اون فکر، حتی شاید اینجوری بار اومدیم. ببین وقتی تو در یک جامعه هستی که بافت مذهبی داره و اینا، اتفاقا خیلی جالب. من از وقتی من با پدر مادرم صحبت میکنم، خیلی بعدن که روش فکر میکنم به نظر میاد که اصلا این چیزایی که ممکنه من دارم روش کار میکنم که ازش در بیام، از خونه من یاد نگرفتم، که من از کلاس تعلیمات نمیدونم فلان یاد گرفتم توی مدرسه. و پدر و مادر منم که قبل از انقلاب مدرسه‌شون رفته بودن، همچین چیزایی نداشتن. یعنی اصلا بعضی وقتا خیلی جالبه که ما یه چیزی الان تعریف میکنیم، بعد مامانم میگه که شما چرا به ما نمیگفتین تو مدرسه این اتفاقا میفته؟ بابا چی نمیگفتین؟ من رفتم قاطی کردم. ما اینجوری که ما فکر که خب ما که مدرسه دیگه نرفتیم، ما فکر مدرسه همینه. و آخه تو فکر کن بچه 7 ساله 8 ساله 9 ساله رو گوشم اچلو نظام الله هک میدونی مثلا یه اکیپ 200 نفره داره داد میزنه، 8 سالته 9 سالته، خب معلومه ریدن تو مغز دیگه. فایده نداره هر کاری اون کنی دیگه ما سوخت شدیم. آره ولی هر جایی من احساس میکنم باز برمیگرده به همون دیده این که بدون اینکه بخوای رد بکنی که بله یک جاهای امکانات کمتره، یک جاهای محدودیت بیشتره، و خب من میدونم که آره من 18 سال دارم اینجا زندگی میکنم، مثلا امکاناتی که اینجا استفاده کردم زمین تا آسمون فرق میکنه. ولی تو هر در واقع فضایی که بزرگ میشی، همین انواع و اقسام گره ها رو آدما دارن. و فکر میکنم که لحظه ای که تو تصمیم میگیری که من دیگه نمیتونم هیچ بهانه‌ای بگیرم، نمیتونم پدر مادرم بهشون گردن اونا بندازم، نمیتونم گردن نمیدونم جامعه‌ای که بزرگ، این وقتی که این تغییر انجام میگیره تو میشه یک فاعل. و احتمالاً اتفاقا چیزی هم هست که یک بار دو بار هم نیست. من احساس میکنم هر سال بهانه‌های جدید پیدا میکنم و بعد به اینجا برسم که آقا جان نخیر، نمیشه گردن کسی بندازی، خودتی الان دیگه دست خودت. اصلا گردن، حالا این گردن کسی انداختنم باز دوباره برمیگره به همون، یعنی در این که ما خودمون خیلی مقصر خیلی از اتفاقا هستیم که درش شکی نیست. ولی این کلمه مقصر رو اینجا عوض کن. آره بازیگر. آره ولی نکته دیگه هم که میگم تو همین یاد گرفتن با سر و کله زدن با دنیا هم هست، اینه که اصلا تو بخوای بقیه رو هم بخوای بلیم کنی فایده نداره. میدونی یعنی جز هم مواردیه که این اصلا مهم هم نیست که حق باهات باشه یا حقم باهات نباشه، اصلا مهم هم نیست. میدونی من خودم خیلی منو نقد میکنن که تو خیلی قور میزنی
ولی خب خیلی هم مثلا میگن که قرای بامزه میزنی، ولی مثلا قره تو مخی نیست مثلا بگی آقا مثلا از اون آدمای قرقرو و اینا. ولی برای من اینجوری من قرم دارم میزنم، قره رو دارم میزنم، صداشو دارم میبرم بالا. یعنی فازم اینطوری نیست که قر نزنم بگم فقط دارم به خودم نگاه میکنم، به تمام مشکلات خودم. اون مشکلات خودمو دارم به خودم با خودم دارم مرور میکنم. نمیخواد اونا رو فاز هامبلی بگیرم بیام بگم من همه مشکلام من بود، میدونی. مشکل بیرونم میگم ولی مقصرشون نمیدونم، اذیت هم نمیکنه، میدونی. اکسپکتیشنش هم ندارم. میگی مخصوصا توی پوزیشنی که ممکن توی پوزیشن لیدرشپ در هر لولی که داری، وقتی باید با بقیه آدما بهشون جهت بدی، خیلی در واقع پوزیشن قدرتمندی که تو بیای و به خیلی راحت هر وقت که اشکالات خودتو فهمیدی با تیم در میون بذاری که آقا من این کارو اشتباه انجام دادم و یوهایی رابطه رو تبدیل میکنه به اینکه تو به همه داری اولا که این اجازه رو میدی که درسایی که یاد میگیرن رو بیان در میون بذارن و در واقع این قضیه امنیت احساسی که هم ایموشنال سیفتی که تو اون استادی گوگل بود سکم 2015 2014 بود که برگشتن همه تیم‌های گوگل نگاه کردن ببینن کدوم تیم پروداکتیو تر و افکتیو تره. اومدن همه تیم‌ها رو بررسی کردن و دیدن تیم‌هایی که از همه کریتیو تر و پروداکتیو تر هستن تیم‌هایی هستن که امنیت احساسی دارن، نه به سال‌هایی که تیم با هم کار کرده ربط داشت. به همه این در مواردی که میتونستی اندازه بگیری هیچ کدوم ربط نداشت. امنیت احساسی در این تیم چیه؟ که یهویی خود میتونی فکر کنی دیگه دو تا تیم با هم مقایسه در یک روز، تیمی که کسی که یک اشتباهی، یک مشکلی، یک گیری رو کشف میکنه و میتونه بیاد به تیمش بگه و کسی که سعی میکنه یا ماسمالی کنه یا به تنهایی حلش کنه یا نمیدونم پالیتیکس تیم مهمه باید به فلان کس بگم بدون که به فلان کس بگم. خب تو میتونی ببینی که تو اون یک روز کار کردین تو تیم با هم چقدر فرق میکنه. و با خودمون هم ما داریم، در درون خودمون هم اینم داریم. خب تو با خودت یا میتونی درگیر بشی، همین قضیه دست بالا نگه داشتنه، یا میتونی بگی که نه من جلوی این وای میستم، یا اینکه میتونی ببینی که بدون اینکه من بخوام درگیر بشم چجوری میتونم از کنار این رد بشم. ولی من حرفتو خیلی قبول دارم و من با خودم خیلی درگیرم، خیلی کلنجار میدم خود درگیری. آره، ولی دوست خیلی خوبی ام برای خودم، میدونی. یعنی اصلا خودم رو جاج نمی کنم، خیلی با خودم من آنستم، میدونی. یعنی من واقعا اگه مثلا تو مثلا یو اپل واچ بزنی دستت، بعد مثلا من نگاه کنم من به یو ببینم تو اپل واچ داری، من قشنگ میتونم پین پوینت کنم که الان حس حسادت دارم، حس قشنگی نیست، بعد خودم هم جاج نمی کنم که چرا این حسو دارم. خب دارم دیگه، میدونی، این حس رو دارم و بعد برام انگیزه میشه، میدونی. ولی من با خودم این تعارف رو ندارم. یعنی من تونستم با خودم کاری بکنم که این تعارف‌ها رو با خودم نداشته باشم، که حتی حسای بدم خودم رو جاج نکنم. واقعا بعضی حسا فیزیولوژیکلی تو بدنت داری نسبت به یه روشی یه حسی رو داره به تو انتقال میده، میدونی. و اتفاقا این چیزی که میگی در مورد این که چه چیزایی ما از خودمون میتونیم بخونیم از احساساتمون، کل این قضیه الاینمنت دیگه. مثلا من به این نتیجه رسیدم که آقا جان من اگه 2-3 ساعت تکون نخورم در روز کار ما رو بیخیال. اصلا فلسفه جدید من اینه که ما یه کانشسنسی ما داریم دیگه، یه چیزی درون ما هست که هم هیچی نیست هم همه چیزمون اونه. خب و این فرض کن که بگیم مثلا یک چیزیه که از یه ماوراه، خب یه کانشسنسی که اون وسطه، که اگه من دستم قطع بشه و پام قطع بشه و بدنم نباشه، من چیزی که بین من و نمیدونم استیون هاکینگ و کسی که هیچ موبیلیتی نداره مشترکه، اون چیز دیگه، اون در واقع کانشسنس. و این در واقع ابزاری که به ما دادن که اینو اکسپرسش کنیم این بدن است. خب این بدن هم بنده خدا یک حیوانی که میلیون ها سال روی این زمین، میلیاردها سال روی این زمین رسیده به اینجا و اتفاقا عادتهای خیلی قدیمی‌تر و موروثی و خیلی چیزای جدی داره که من با فکر که نمیتونم اینا رو منیج کنم. فکر یه چیز خیلی جدیدیه. ولی من منظورم از این که ای کاش ما بچگی به نظر من اینا رو یاد میگرفتیم. ما تو بچگی باید یاد میگرفتیم که داشتن روتین مهمه، برای اینکه چجوری روتین داشته باشیم مهمه، برای اینکه تمام این حساب. ببین من احساس میکنم درصد فوق العاده از بالایی از حالا ماها که خودمون آره، ولی خب ما خودمون هم تموم کنم هم جواب این حرفتو بدم. ما که خودمون رفتیم سلف استادی کردیم، ولی درصد خیلی از بالایی از جامعه و مملکت و اینا نه اکسسش داشتن، نه اینترستش داشتن، نه اون قدم پیگیر قضیه زمان آزاد و امکانات واقعا. چون وقتی که درگیری خب نه من قبول ندارم حرف تو، به خاطر اینکه این همه بچه‌ها صبح تا شب همه وقت دارن،
از جز این که آقا چیکار کنیم کار دیگه ای نمیکنن. خب یعنی اینجوری نیست که یکی وقت اضافه هم امنیت احساسی. ببین اینو من تجربهش کردم هم در خودم هم تو این پروژه هایی که انجام دادم. تو فرق آدمی که نگرانی داره، حالا این اکستریمه ولی میتونید اون در واقع اون چیز هست بکنم مابلوبز هایرارکی، اون مثلث مابلو، که تو وقتی که نگران شلتر، غذا و یا امنیتت باشی اصلا لول بعدی رو فکر نمیتونی بکنی. خب و اون قضیه در واقع فضای غیر قابل پیش بینی دائما داره این ستا رو قلقلک میده، این احساس امنیت خیلی اتفاقا پرایمال که برمیگرده به همون قضیه بدن ما. خب وقتی بدن من شک داره که میتونه فردا هم به اندازه کافی بهش کالری برسه یا نه، فکر کردن که مهم نیست. فرانتال کورتکس اصلا نباید بهش انرژی داد چون داره تصمیم درست رو میگیره. آقا جان ما چیزی محدودیت داریم، الان بودجه بندیه. فرانتال کورتکس یه چیز فانتزیه، به درد سروایوال نمیخوره، برای تفکر و رشد کردن و رابطه اجتماعی و چیزای این تیپیه. و بدن ما خیلی جالب کانسرو میکنه این چیزا و خیلی پیغام جالبی به ما میده. و همین قضیه که حالا یه کانشسنس داره، یه بدن، اگه بدن رو بهش نرسی شبیه اینه که ما به یه فعالیت فوق برنامه‌ای به عنوان آدم تصمیم گرفتیم برسیم که زبان درش درگیره، هویت درش درگیره، فهمیدن زمان درش مهمه. و تو اگه اون در واقع این پتی که داری، من احساس می‌کنم من یه پت دارم، صبح پا میشم باید برم بگردونمش، بره با بقیه ذره بچرخ، احساس کنه که یک مجموعه جزئی مجموعه اجتماعیه. و وقتی که این کاراش می‌کنی، وقتی برمیگردی خونه این خسته شده میره قشنگ میشینه استراحت می‌کنه، تو هم می‌تونی مغزتو حالا به کار بگیری. خب و بحث ما هم دقیقاً همینه دیگه. من بحث ما هم الان همینطوریه که شماره 1 چجوری خودتو به عنوان سوم شخص ببینی از صبح که خواب پا میشی، کاراتو ابزرو بکنی و بعد چطوری میتونی مطمئن باشی که برده حس اون روزت یا حال و مود اون روزت تو نیستی و بعدش اصلا چه کارهایی رو هم درسته کردنش. میدونی و فکر کنم مجموع ایناست چیزی به اسم روتین رو درست میکنه دیگه. حالا این فکر کنم چیزی که بهش 2-3 بار برگشتیم و یه ذره میتونیم بازش کنیم، همین قضیه اینه که تو وقتی که حس رو دنبال میکنی یا یک تصمیمی رو دنبال میکنی، خب تفاوت فکر کنم نتایجش رو همه میتونیم قشنگ تجسم کنیم، خیلی چیز عجیب و غریب نیست. ولی اینکه تو چجوری بتونی از این در بیای و خودتو بندازی تو این یکی، واسه من باز برمیگرده به همین یک در واقع عادت خیلی کوچیک. خب مثلا واسه خود من احساس میکنم که یکی از بزرگترین درس‌های من این بوده که آقا کارهای مهم باید آسون باشه وقتی که داری انجامش میدی. مسیرش ممکنه خیلی سخت باشه. اتفاقا این با یه کسی که کوچ آدمایی که توی المپیک هم دوچرخه سواری هم توی دو میدانی باشون کار میکرد، ببین مهمترین چیزی که من کار میکنم، من سالها با این ورزشکارا کار میکنم، معمولا از زمان تینیجری، که بهشون یاد بدم روزی که تو رکورد میشکنی یکی از ساده ترین روزای زندگی ورزشیته، چون تو این کارو بارها بدون که هیچ کس ببینه انجام دادی، انقدر انجامش دادی که ممکنه که مثلا اون 1/100 ثانیه آخر رو داری پوش میکنی، ولی تا اونجاش همون قضیه دست و بالا نگه داشتنه. تو روزی 10 دقیقه این کارو کردی و به من داشت در واقع اینو میگفت به عنوان یه درسی در مورد این قضیه که تو به عنوان یک نفر که داره هی رشد میکنه و در واقع مهارت‌های جدید یاد میگیره، به خاطر همون ارزش گذاری که ما تو سیستم تحصیلی یاد گرفتیم یا کلا تو هر اِوالویشن یاد گرفتیم، ما فکر میکنیم کار سخت کار ارزشمنده. خب و وقتی که یک کاری برامون آسون شد، یادمون میره که این کار هنوز ارزشمنده برای کسی که داره از تو اون ولیو رو میگه. مثلا من واسم فسیلیتیت کردن یا بحثی رو در واقع ران کردن تو میتینگ چه میدونم 1 نفره تا 50 نفره، واسه من نه تنها آسونه، من بعدش انرژی بیشتری دارم از قبلش و اصلا عین تفریحه برای من حاضرم هر روز همه روز این کار بکنم. و این داشت به من یاد میداد که ببین اتفاقا چیزایی مثل این که برات آسون شده، تو حالا از اینجا به بعد باید به طرف مقابل نگاه کنی و باور کنی وقتی میگه که آخه عجب سشنی بود. خب و از یه جایی به بعد همین قضیه مستری میشه دیگه، که همین در سن 30 سالگی به بعد تو یه چیزایی رو داری مستر میشی و ممکنه که در واقع مثل چیز میشه، مثل این چی میگن که یه کسی ازت تشکر کنه، نه آقا مثلا کاری نبود، که کاری بود دیگه. یه دیزاینر خیلی پالاشر، دیزاینر معروفیه،
این یه داستانی داره که نشسته بود توی میتینگ با سیتی بانک و دو تا بانک بودن داشتن ادغام شده بودن و قرار بود که این لوگوی جدید براشون دیزاین کنه. این تو همون میتینگ روی در واقع پستیت یا نپکین کشیده بود لوگو رو. خب و داستانی که میگه آقا جان این من تو 10 دقیقه رو نکشیدم، من تو 20 سال و 10 دقیقه این لوگو رو کشیدم. و بعد این ریکگنایز کردن این خیلی به نظر موضوع جالبیه که حالا برمیگرده به این که من وقتی رشد میکنم توی کاری باید متوجه باشم که اتفاقا هر روز قسمت سخت باید اینقدر باشه، ولی من باید حوصله کنم که اون قسمتی که ساختم رو انجام بدم. بعد چه میدونم مثلا دارم استرچ میکنم، اینقدر دیگه هم استرچ کنم امروز و هر روز من فقط اینقدر میتونم کار سخت انجام بدم. و یک اشتباهی که ما میکنیم اینه که موقعی که یهویی پیشرفت رو هم با احساسات میخوایم انجام بدیم فکر میکنیم این قضیه در واقع حماسه آفرینی وارد قضیه میشه. یه مثال درستش هم برای روتین پیدا کردن جیم و باشگاه رفتن و ورزش کردنه که ما عادت کردیم نه که مثلا حالا شاید هم مثلا توی دوره‌ای مثلا خیلی وقتی تازه دوباره دارن شروع میکنن کم این کارو میکنن، یک جلسه 1 و 2 3 خوشو خفه میکنن یا خوشو میکشن یا بدن درد دارن. ولی الان مثلا ریسرچ های جدید من دارم نگاه میکنم که آقا تو وقتی میری ورزش میکنی اصلا تا قبل از این که خسته شی باید تموم کنی، یعنی اصلا نباید اینی که مثلا میگن ریکاوری تایم زیاد میشه. اصلا این لاست پوش میگن خیلی کار درستی نیست. اینی که دیگه آخرین ست هم بزن، مردی یه دونه دیگه هم بزن هستا، ولی برای یه دوره. آره فقط موقع زمانی که خود مسابقه رو داری. نه حتی در موقعی که داری مثلا میگی که من میخوام خودمو برسونم به مثلا همین های من میرم سر مثال 10 من خب دستم بالا 10 دقیقه نگه دارم، از 1 دقیقه شروع میکنم و روزی بهش 10 ثانیه اضافه میکنم. هیچ وقت خودم اوور اکستند نمیکنم چون ریکاوری تایم یه زیاد و جویش هم میخوای نگه داری. یعنی وقتی خسته میشی فردا دیگه انرژی نداری بری. و من این کارو کردم. مثلا کرونا که شد و بعد تو خونه ما بعد دیگه مثلا ورزش میکردیم، من مثلا وقتی دیگه داشتم با این کتل بال ورزش میکردم میدونستم که مثلا رو ست 50 60 مثلا من ممکنه دیگه واقعا نفسم در نیاد، ولی دیگه تا 20 میرفتم که هم جویش برام بمونه که فردا زده نشم ازش. میدونی و ازش فردا هم با هیجان داشته باشم که الان قراره یه چیل ریز بکنم و یکم ورزش بکنم و یه عرقی بکنم و دوباره ادامه کار. حالا یه نوت هم بزنم، یه پادکست جو روگن هم هست که البته اون تو خیلی از پادکستاش همون داشتم گفتم پسرا رو میورد همین داشت راجع به همین صحبت میکرد. میگفتش که نباید پوش کنین. اون خیلی بحث خوبی داره. آره. یکی این الان یادم میاد که میتونه کسی اگه این بحث براش جالبه با آدمایی که 10 برابر تجربه دارن تو این زمینه، یکی چند تا اتلیت خیلی خوب هستن با جو روگن. یکی با جو روگن یک آقای هست به اسم لاوال که توییتر هندلش هم هست لاوال، که اونم وی سی بوده و الان در واقع داره یه ذره هولیستیک تر. این چی فاوندر انجلیست رو میگی؟ اون که اصلا اون امامه کارو ازش نگاه میکنی هر حرفی میزنه جمله واقعا وصله به هم افکارش. خب و هیدن برین هم فکر کنم 2 تا اپیزود، یکی کریچرز اف هابیت هیدن برین خیلی خوبه که همین بحث ما رو قشنگ باز میکنه، و یه دونه دیگه هم هست اپیزود مال فریکونومیکس در مورد اسمش هست چی deliberate learning هست که چجوری برای خود برنامه ریزی بکنی برای یادگیری، و توش 2 تا کانسپت خیلی جالب و چند تا کیس استادی هم داره که آدما میگن که چیزایی یاد گرفته به مرور زمان، و وقتی داکیومنتیشنش رو میبینی که چقدر زمان برد و از چه مسیری رد شده. من از این 2 تا اپیزود، از این چند تا اپیزود خیلی چیز یاد گرفتم که به یادگیری خودم کمک. ولی میدونی نکته اصلی حرف ما چی بود؟ به نظر من چیزی که ما تو بچگی یاد نگرفتیم که آقا هر کاری راه و روشی دارد. یاد گرفتن موسیقی راه و روش دارد. خوابیدن ریچوال داره. میخوای بری تو تخت ریچوال داره. میخوای از خواب پاشی ریچوال داره. میخوای بری باشگاه ریچوال داره. میخوای بری هر کاری میخوای بکنی یه راه و روشی داره. ما همه چی رو همینجوری به اصطلاح یک کلمه تو ذهنم میاد نمیتونم بگم هیئتی. آره ولی اونی که میاد تو میگم بتاقی. ما همه کارا رو اینجوری رشتی کردیم دیگه. میدونی همینجوری پا شدیم واسه خودمون سرمون رو انداختیم پایین، رفتیم جیم، رفتیم یه 2 چرخه سواری، رفتیم ماهیگیری، همه کارا رو اینجوری کردیم بدونی که روشش. ببین به نظر من باز این قضیه که تو خودتو بنزی تو کار جدید اینا اینه. حرف تو اینه که نه، من حرفم اینه که تمام کارهای سخت روش داره و خیلی راحت میشه کاراشو کرد. میدونی؟ آره. و یه ذره اتفاقا شاید مثلا من اینجا خودم در همکاری با انسان غربی اینو خیلی میدیدم که آها آقا جان از ابزار ببین داره، یعنی قشنگ میدیدم عادتهای فرهنگی هم درش میدیدم که از ابزار ببین چه خوب استفاده میکنه، چه جوری رنجش رو اکستند میکنه، چه جوری زمانش رو نمیدونم چند برابر میکنه.
با استفاده از ابزار. آفرین. که از یه تفکر خیلی استراکچر و توی فضایی هم بزرگ شده که استراکچر جواب میده. و یه نکته خیلی جالبی هم که اشاره کردی، ببین من عموما میبینم که ماهایی که مثلا یه مقداری علاقمون به کار کردن و مثلا یعنی مثلا کاره برامون فقط صرفا یه جاب نبود که بریم بیرون انجام بدیم بریم بیرون، تونستیم قسمت‌های دیگه از زندگیمون هم آپتیمایز کنیم به واسطه اینکه مجبور شدیم اول اینا رو برای کار یاد بگیریم. میدونی یعنی مثلا من اول نوت تیکینگ رو من برای کار یاد گرفتم، کلندر رو من برای کار یاد گرفتم، ایمیل زدن رو برای کار یاد، ریمایندر ست کردن رو برای کار یاد گرفتم. میدونی ولی بعداً من اومدم اینا رو اپلای هم کردم روی جدیدن تقریبا. یعنی اول در واقع فکر می‌کنی فقط کاره که باید براش برنامه ریخت، ولی بعد میفهمی که آقا جان من سی او زندگی خودم هم اول از همه چیز و مثل یک سی او با زندگی خودم هم رفتار میکنم و معمولا هم با سعی و خطا میفهمیم دیگه. چند تا رابطت خراب میشه، از دوستیات فاصله میگیری، سلامتت تحت تاثیر قرار میگیره و بعد میفهمی که آها و بعد به مثلا من خب هر موقع مثلا این به هر حال درست کردن این پادکسته برای من یه بازی از زمانی ریسرچ داشته، میکروفون چجوری باید باشه، مالتی کم چطوری باید باشه، ریکوردینگات چطوری باید باشه و خب مسلما تو هر موقع بخوای این کار رو انجام بدی تا ساعت 6 که داری کار میکنی، بعدش هم که حالا یا پارتنرت داره میاد پیشت یا میخوای بری بیرون یا میخوای هوا بخوری، مسلما کار این تیپی نمیکنی و تقریبا فکر کنم برای ماجوریتی آدمای دنیا هر کاری که میخوان بکنن و این کار رو مثلا میندازن عقب به خاطر همینه. و من یاد گرفتم که آقا رفتم به جایی که این همه هر سری اعصاب خودم خورد کنم چرا به کار نرسیدم، شروع کردم تو کلندرم زدم آقا چهارشنبه ساعت 8 تا 9 ریسرچ مایکروفون، بعد پنجشنبه ساعت 8 تا 9 ریسرچ دوربین، بعد قشنگ دیفاین شده یه زمانی یه تاریخی یه جایی و ددلاین هم داره و تایمت هم مشخصه. آفرین. و توی این حالا اتمیک هابیت هم میگه آقا تو نیاز داری برای اینکه یه سری هابیت‌ها رو شکل بدی تو نیاز داری باهاش مکان و زمان رو اسوسییت بکنی. تو باید بدونی که ورزش توی جیم این ساعت، میدونین که حالا مثلا میگن دیگه، مثلا میگن آقا سعی کنین حتی مثلا اتاق مثلا محل کارتون و محل لیژرتون یکی نباشه که تو بتونه ذهنت بتونه بفهمه که این اتفاقی که برای من بدبخت نیفتاده همیشه آنم. آره نه بحث خیلی جالب هست در مورد اینکه ما در واقع ذهن ما یادگیری هم spatial understandingش و کل حافظه ما به هم یک سیستمه و یک اتفاقا پرالل جالبی هم هست بین مایی که الان خیلی به نقشه و یک نقشه بیرون از خودمون وابسته ایم و نوع یادگیریمون. یعنی همین جوری که من به جای اینکه فکر کنم تو شهر چه مسیری رو خواهم رفت تا تو خونه تو برسم، این یک پرالل داره با نحوه تصمیم گیری من نسبت به اطلاعاتی که دارم. چون به جای اینکه من اطلاعات رو تو ذهنم نگه دارم و نویگیت کنم، فرض میکنم که خب اینو نگاهش هر وقت که لازم بود نگاه میکنم و این در واقع فرق بین فهم و دانشه. خب و این عادتهای ما خیلی جالب وقت نگاه میکنیم که اینا همدیگه رو هیدن رینفورس میکنن. همین قضیه به نقشه شهر نگاه نکردن یا از حفظ نبودنش و دانش رو تبدیل به فهم و یه چارتی هم داره که اصلا مال بحث AI هست که مثلا یه دوربینی که داره به خیابون نگاه میکنه و ترافیک رو داره نگاه میکنه، در مرحله اول فقط دیتا کالکشنه، میدونی، تو مرحله دوم اگریگیشنه، تو لول 3 تازه تو میتونی انسایت ازش بکشی بیرون که یعنی حالا منی که میدونم ماشین چند وقت اینجا رد میشه، منی که تمام پترنا رو ریکگنایز کردم بعد از یه مدتی، تازه مثلا حالا میتونی اینسایت استخراج کنی که توی این ساعت توی اینجا یه همچین پترنی بیشترین اتفاق براش میفته. ولی با تمام این اوضاع من یه چیزی که خیلی من هر چقدر سنم داره میگذره زندگی داره برام خیلی هیجان انگیزتر میشه. میدونی اولا خودمو دارم بیشتر میشناسم، چون من میدونی من اصلا خودمو نمیشناسم، میدونی من هر روز اینجوری که این چیه میدونی و مثلا مثلا من از چه چیزای خوشش میاد، مثلا من خودم اینجوریم که خب تو خورش قیمه دوست داری، خب میدونی اصلا از آش بدت میاد، میدونی هنوز دارم خودمو یاد میگیرم، هنوز خودمو دارم میشناسم و این ابزرو کردنه خیلی برام جذابه. و بعد این سویچ ها و کنترل ها و این هکینگ ها هم یاد گرفتن به جذابیتش خیلی بیشتر میکنه. یعنی تو میتونی خیلی سریع
به نظر من خیلی میتونی یه انرژی منفی تو خودت بگیری، بگی عجب دنیایی و ما چقدر آدمای درو داغونی هستیم و انسان این چه زندگیه، یا میتونی واقعا پر از شور و شعف باشی و اینکه عجب چیزای باحالی هستیم. همین قضیه که بازی که گفتی میخوای وارد بازی بشی یا نه؟ آره. و تنها جوری که میتونی وارد بازی بشی اینه که یک موقعی تصمیم که من قوانین بازی رو مجبورم قبول کنم که بتونم بازی کنم. بعدش داری بازی میکنی دیگه، تفریح شروع میشه. ولی بعد یک چارچوبی رو تجربی و به نظر من اینی که میدونی این بازی رو کردی و بازی تو انتخاب کردی دیگه، اون میگن هپینس یا خوشحالی اینه که تو هر کاری رو که میکنی از نتیجهش برات فرق نمیکنه. میدونی یعنی اکسپکتیشن نداری. میدونی یعنی مثلا تو مثلا من میرم سر کار یه کاری رو میکنم، میرم شرکتمو میزنم، شرکتم شد دمم گرم نشد، میدونی اگه اذیت بشم اون وقت مغزم داره منو کنترل میکنه. یا مثل کادو تولد که یکی میاد تو کادو تولد میده ولی حالا کادو تولد من بشه تو به من ندی. میدونی تو واسه خودی اکسپکتیشن ساختی، تو اصلا کادو تولد دادی. مثلا اکسپکتیشن که خدای چیز دیگه، اصلا نارضایتی از اکسپکتیشن حالا نگه نباید داشت. باز اینا برمیگرده من همش اون مثلث چیزو سروایوال رو نگاه میکنم که آره لول اول باید داشته باشی و لول دوم به بعد دیگه آقا بازی کن. ولی خب جوابم به تو این بود که تو وقتی میدونی بازی رو انتخاب کردی دیگه باختش خیلی ناراحت نمیشی. تو مگه سوپر ماریو رو میگیری دست اول که تا آخرش نمیری که میدونی دست 10 بار باید بخوری زمین تا اصلا نمیشه، اصلا مسخره است اگه بتونی تا آخرش. و این اتفاقا همین دقیقاً فکر کنم یک لول جدید بازی مثال خیلی جالبیه که تو نمیدونی این لول اصلا چه شکلی خواهد بود. اتفاقا خیلی مثال خوبی، برای اینکه فقط از اون گیم اووراست که تو یاد میگیری دیگه. برای من لایف ایز ا گیم، برای من دنیا این گیم اوورا جمع میشه، بعد تو اتفاقا به نقشه ذهنیت از یه دونه از مرحله سوپر ماریو فکر کنی، نقاط دیتا نقاط گیم اووره. اون جاهاییه که اینجا افتادی، اینجا دیوار بلند، اینجا نمیدونم قوله اومد. و یه پادکست خیلی جالب دیگه هم هست به اسم On Bleep On Fuck Your Brain که یه خانم تراپیستیه و اون یه اپیزود خیلی جالبی داره که در مورد همین قضیه به نتیجه رسیدن صحبت میکنم. میگه آقا جان مثلا تو میخواستی 5 تا مشتری جدید پیدا کنی و تصمیم گرفته بودی که من 100 ساعت وقت میذارم به این 5 تا مشتری پیدا میکنم. 100 ساعت وقت میذاری به جای 5 تا یه دونه مشتری پیدا میکنی. تنها چیزی که یاد گرفتی نه در مورد کوالیتی تو فلان هیچ کدوم جاجمنت نیست. تنها یاد گرفتی اینه که 100 ساعت کافی نیست برای 5 تا مشتری. میگم همون قضیه پوکر هستی. پترن و اصلا ما انسان‌ها موجوداتی هستیم که پترن فقط داریم ریکگنایز می‌کنیم. میدونی استاک مارکت مشکل ما اصلا پترنه. آره. یعنی مشکل ما اینه که ما حتما باید برای همه چیز داستان پیدا بکنیم. خب و این قضیه چی میگن؟ کازال یا افکت؟ نه ما دنبال کازن افکتیم ولی بعضی وقتا چیزی کوینسیدنسه، یعنی فقط همزمانیه. دلیل علت و معلول نیست، همزمانیه. خب و ما اصلا نمیتونیم مثلا حتی مثال خیلی بزرگی وقتی یک عزیزی رو از دست میدی آدما تا مدت‌ها دنبال اینن که چرا. خب یهو میخوری به این واقعیت که آقا جان دلیل نداره دیگه، یه چیزای یک زمان رندومی اتفاق میفته و ما بشر به خاطر در واقع جوری که با دنیا در واقع وصل هستیم ما داستان نیاز داریم و در تو باید فقط زمانی آروم میگیری که یک داستانی براش پیدا کنی. و برای من اتفاقا از این که دنیا هیچ هدف و دلیلی نداره خیلی راضیم، که اگر داشت خیلی دپرس بودم من. اتفاقا اینی که نداره اینه که پس choose your own story دیگه. داستان خودت هر چی دوست داری انتخاب کن. میدونی هیچ کم کاریت نداره، هیچ کاری نه درسته نه غلطه. میدونی ماینکرافت. آره دقیقاً. مثلا این کتاب یک کتابی هست Conversation with God یا گفتگو با خدا که واقعا یکی از پرتاثیرگذارترین کتابای زندگی من بود. ولی مثلا توی یک نکته که داشت میگفت آقا در خونه‌ت اگه پنجره اگه بازه نه خوبه نه بده. یه بادی داره میاد تو، هوا خنک شده سرد شده، اینی که هوای خونه‌ت سرد شده و هم باز نه خوبه نه بده، تو تصمیم میگیری. هیچ چی نه خوبه نه بده، همیشه همه چی نتیجه یه کاریه که کردی. میدونی و به نظر من اینی که دنیا نتیجه کارهایی که تو کردی و خیلی هم استوری خاصی هم نداره. استوریش هم اتفاقا خیلی جالبه، یعنی تو بحث اِوولوشن من اتفاقا خیلی علاقه دارم به اون موضوع، ولی در این که واقعا از هول این داره میره جلو، کل یونیورس از هول داره میره جلو و تو یه داستانی نداری که قرار باشه حالا
قرار باشه که هدفمند با چرا من هستم و من بمیرم چی میشه، اتفاقا نبود این قضیه برای من خیلی فان تره. وقتی که موردی که دیگه برات مهم نیست. تموم شد. حالا اینم ما رو یک اپیزود دیگه از لوئیس سی کی میگفتش که اونایی که یه کمدین لوئیس سی کی دیگه میگفت اونایی که به خدا اعتقاد دارن خب اگه مردن و خب خدا که نبود که اینجوریه که خب خدا نبود دیگه، میدونی مثلا، ولی کافیه تو به خدا اعتقاد نداشته باشی و بمیری و خدا باشه دیگه اونجا دهنت کار. اون خیلی اصلا خنده‌ای بود. اتفاقا یک اپیزود هیدن برین هست We will all die، یه چیزی تو این تایتلش، و در مورد همین صحبت میکنه که چرا اصلا برای ما این جهان بینیمون انقدر مهمه. برای اینکه جهان بینی ما بهش میگه یک ترور منیجمنت سیستم، سیستم کنترل ترسه. چون ما در واقع به عنوان یک موجودی که یک پرایمال فیری داره، یک ترس خیلی در واقع پرایمال چی بگیم؟ بگو بابا ملت میفهم. نه من خودم میخوام. ولی خلاصه یک پرایمال فیری داری تو از مرگ. خب سیستم در واقع باورای تو یکی از کاراش اینه که بهت حس معنا بده در دنیا، و دلیل این که یک آدم تعصب داره و فرض کن که مثلا اگر من به داستان کرییشن مسیحیت اعتقاد داشتم که آقا دنیا در 7 شبانه روز اینجوری خلق شده، و یه بودیست میاد و میگه آقا جان نه، مثلا یک فرقه رو تو اون مثال میزنه که میگه که نه، یک قطره شیری از بهشت افتاده و این شده دنیا. خب خود این دوتا با هم مشکلی نداره، ولی فاندامنتالی اتفاقی که داره میفته، تو داری کل این سیستمی که به من ارزش و ولیو میده رو زیر سوال میبری، و من برای این به این ریاکت میکنم. برای اینکه یهویی اگه این همه سیستمی که من ارزش خودم رو توش پیدا کردم پودر بشه بریزه زمین، من دوباره بیام خودم با این پرایمال فیر شخصی باید یک داستان درست کنم. واسه همین همون اولش بهت گفتم استوری تلینگ توی این پروداکت ها خیلی جالبه. یعنی آخرش برات تو یه داستانی رو درست میکنه که یه هدفی پشتشه، که یه ریزنی داره، که توش ایموشن هم وجود داره. ببین ما 1 ساعت و 20 دقیقه شده الان داریم با هم صحبت میکنیم. راجع به خواب باز تمام نکردیم، راجع به تجربه کیکستارتر تمام نکردیم، راجع به روتین تمام نکردیم، راجع به بحثایی که می‌خواستیم اصلا در رابطه با اینکه خواب تاثیرش چیه و چرا باید روتین داشته باشه چه روتینش صحبت نکردیم. چیکار کنیم؟ دفعه بعد یه منو درست می‌کنیم، یکی از این موضوع رو یه ذره میریم توش. فکر کنم کیکستارتر هم میتونه موضوع خیلی جالبی باشه، چون هم به سایکولوژی ربط داره و اتفاقا قضیه داستانه. چرا تو کیکستارتر یه چیزی شروع میشه و جواب میده؟ به خاطر یک داستانیه. آره میتونیم یه کاری میکنیم. آفرین، دوست داشتم. اگه موضوعاتی برای هر کسی که داره این پادکست گوش میکنه، اگه این سرفصلایی که ما باز کردیم براشون جالب بود، اتفاقا خیلی خوب ما فیدبک بدیم در مورد اونها یه ذره بیشتر حرف بزنیم. آره ببین من فیدبک هایی که از بچه‌ها گرفتم در رابطه با این پادکست اینه که یک معرفی کن که من اینجوریم که آقا من گست که ندارم، من دوستا من اومدن داریم با هم صحبت میکنیم. شو شبخیز هم که نیست که سلام مهمان برنامه امشب ما اونطوری نیست مثلا. و بعدش هم اینترویو هم نیست، بعدش هم اینطوریه که اتفاقا چیز دیگه، ما با یه موضوعاتی نزدیک میشیم و ربطش رو با یک موضوع دیگه اکسپلور میکنیم و میریم جلو. ولی من فکر میکنم ماها دنبال یه حالت دیگه پادکست هم میتونه در واقع به جای این گفتگو، و من خودم راستش بخوای اون پادکست ها رو بیشتر بعضی وقتا ترجیح میدم، چون این یا باهات کلیک میکنه یا نه. ولی اگه ما بگیم که آقا این پادکست در مورد کیکستارتر میخوایم تکنیکلی صحبت کنیم یا میخوایم در مورد خواب تکنیکلی صحبت کنیم، من میتونم سورس بیارم، میتونم در واقع ریسورس معرفی بکنم، میتونیم اونجوری هم بهش فکر کنیم. حالا ببینیم چه بازخوردی داره این، و هر موضوعی که آدم فکر میکنم میخوان خیلی استراکچرد صحبت بکنیم میام اونو اصلا اونجوری صحبت میکنیم. آره نه حتما و میگم حالا موضوع خیلی خیلی جالبی هم هست. نکتهش اینه که قرار نیست ما 1-2 دفعه با هم صحبت بکنیم که 6-7 دفعه با هم، شاید هر 2 هفته یه بار با هم بیایم اینجا صحبت بکنیم دیگه. اینطوری نیست که مثلا گست ما یه بار حوصله یکی سر بره. آره ولی اتفاقا این جالبه، این در واقع آرت. باشم ببین من الان موقعیتی که پیدا کردم با تو صحبت کنم تو دوره کرونا الان دیگه، میدونی کی دیگه الان میشه الان بریم بیرون، میدونیم پیدا میکنیم ولی توی ستینگیه که نمیشینیم با هم صحبت بکنیم اونقدر. آره خیلی خوب. خلاصه ممنون از این فرصت و فکر میکنم که
یکی از نکاتی هم که داشتیم صحبت می‌کردیم در مورد این شناخت خود اینه که آدم خیلی وقتا اتفاقا تو گفتگو به خاطر اینکه مجبور افکارشو شکل بده و میک سنس بکنه کلی چیز یاد میگیره. و این فکر کنم یکی از اون چیزاست که هم تو هم مهمونات همه دارن اینو. من یه سری دوستان داشتن تکنیک‌های مارکتینگ برای مثلا این انتشار پادکست میدادم. اینجا آقا این واسه خودمونه. من فعلا دنبال اپروچ‌های اونطوری نیستم اصلا. میدونی این فعلا مال خودمونه و داره به منم کمک میکنه و هم یاد میگیری چجوری حرف بزنی، هم فیدبک های بقیه رو میشنوی. همون سوم شخص است. من الان خودم دارم سوم شخص ریکورد میکنم و نگاه میکنم. میدونی و این الان هم دارم یه ساید دیگه خودم میبینم چجوری حرف میزنی، چقدر فک میزنی، چقدر میگی، چقدر موضوعی رو میری، چقدر یاوه میگی، چقدر مثلا میپری و من هم همینا رو دارم به عنوان سوم شخص خودم نگاه میکنم. اتفاقا اینم یه موضوع خیلی جالبیه که یکی از کوفاندرهای آیدیو که داشت در مورد کتابش به ما میگفت ببین من میرم این برنامه حرف میزنم، برای خودم اکثر حرفام جالبه و این دلیل دارم میگمشون، ولی من کارم اینه که تو چشمای شنونده نگاه بکنم، حرفی چشم اینا برق زد میگم موضوع کتاب بعدی پیدا شد. و اینم خیلی موضوع جالب بود که باز تو در واقع بتونی جذابیت رو از بیرون ببینی که چیز جذابیت میترشون بیرونه. و من یه باوری هم که دارم اینطوریه که چیزی که واقعا خودت ازش راضی، یعنی من بعضی موقع خیلی دنبال پیدا کردن تارگت مارکت برای خیلی کارها، چه تو پروداکت زدن چه به اون معنای تکنیکش نیستم. ببین الان میریم دوباره توی بحث بزرگ. بیا خداحافظی کنیم. اسلک از کجا آمد؟ بچه فلیکر بود و نمیدونم اینا رو هم میخوایم وارد. آره فور شور. پس دمت گرم. پس بازم پیش ما بیا دیگه. تنها کاری که میتونم ازت درخواست کنم همینه. بریم بستنیو بخوریم. بریم بستنی بزنیم. دمت گرم. قربونت.